فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. ای پیامبر، خداوند جل جلاله با اون عظمتش، با اون قدسیتش، به پیغمبر عظیم و شانش که سرور جهانیان است، تاجدار رسول است، بهش می‌فرماید که مژده بده به کسانی که چنین صفاتی دارند، مژده بده به کسانی که سخن را میشنوند و بهترینش را برمیگزینند. چشم داری تو ز چشم خود نگر، منگر از چشم آخوند سفیه بی هنر. گوش داری تو ز گوش خود شنو، گوش گولان را چرا باشی گرو، گوش دیگران را چرا باشی گرو. چون قرآن بهترین سخن است که این حرف میزنه که چنین بشارتی به انسان ها میده. اگر بهترین سخن نمی بود چنین ادعایی نمیتونست بکنه. و در شرح بهترین سخن که خدا را شاکریم که به من شما توفیق داده که بر گرد کلامش، بر گرد کتابش حلقه بزنیم، زانوی ادب بزنیم تا از فرامینش، از راهنمایی هایش، از راحل هایش، از نورش، از معرفتش، از خورشید معنویتش برای روشن کردن قلب و فکر و دنیا و آخرت خود استفاده بکنیم. در این آخر الزمان ممکن نیست مگر با رفتن به سراغ قرآن که دلها را روشن می کند. برای مؤمنان شفای، برای باورمندان شفای، برای ظالمان بر ظلمشون می افزایه. بر کسانی که از این کتاب هدایت نخواند بر گمراهی و ضلالتشون می افزایه. در شرح بهترین سخن رسیدیم به آیه شریفه 55 از سوره یوسف علیه و نبینا السلام. تلاوتش را بشنویم. امروز جلسه دوم روی این آیه شریفه و بعد از اون تفسیرش را. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. قال یا بنی، یعقوب به فرزند دلبندش یوسف علیه ما ولا نبینا السلام، اینا قافله ساران راه توحیدند. همه پیغمبران همهشون مسلمان بودند. امروز دین به حدی از غربت رسیده که یهودی نمیدونه که همه پیغمبرانش مسلمان بودند. عیسی پرست غالی نمیدونه که عیسی علیه السلام مسلمان بوده. بسیاری از مسلمانانی که از اسلام خبری ندارن این چنین فکر میکنن، نمیدونن، در صورتی که قرآن مالا از اینکه این همه پیغمبران گفتن ما مسلمانیم. و وارثان اینها فقط مسلمانان راستین، یعنی سواد اعظم مسلمانان. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، ای فرزندم، ای پسر جان، ای پسرکم، خواب تو بر برادرانت قصه نکن که برات توطئه میشنند. همانا شیطان بر انسان یک دشمن واضح و سرسختیه. وقتی که قرآن کریم یه سخنی رو میاره از پدر به فرزند
میگه یا بنیه. خب این پسرکم یا پسرجان، این خطابیه که درش مهربانی وجود داره و دلالت بر این میکنه که پسر بر قلب پدرش خیلی نزدیکه. بنی تصغیر ابنه، مثل من شما در فارسی میگیم پسر، پسرکم. اما وقتی که قرآن کریم سخنی رو نقل میکنه از پدر راجع به پسر، از پدر به پسر اولی، از پدر راجع به پسر، اینجا میفرماد ابنی، فرزندم. مثلا وقتی خداوند راجع به نوح علیه السلام علیه و نبینا السلام حرف میزنه، نوح راجع به فرزندش که کفر رو بر ایمان ترجیح داده، پس هدایت اولا دست خداست. پیغمبران نمیتونن هر که را خواستن هدایت کنن. هدایت پیغمبران راهنماییه. اگر این ولایت تکوینی دروغی را که قالیان امام تراش از خمینی تا کلینی به ائمه‌ای که خود اهل سنت و جماعت بودند، اهل توحید بودند، اهل قرآن بودند داده اند، درست می بود، خب پیغمبران هم چنین ولایتی باید می داشتن. انسان عاقل، انسان مسلمان باید عقیدهش از قرآن بگیره. کجای قرآن از ولایت تکوینی و غیر تکوینی حرف زده؟ بی معنایی که قالیان امام تراش ادعا میکنن. پس نوح نتونست فرزندشو هدایت کنه. حضرت محمد ابن عبدالله، تاجدار رسول، سرور عالمیان، پیشنماز پیغمبران در آسمان، نتونست عموی خودشو هدایت کنه، نتونست ابو طالب هدایت کنه. در لحظه مرگش بهش میفرماید که شهادتین بگو تا من روز قیامت برات شفاعت کنم با این کلمه. ولی اون گفت که نه، من بر ملت ابی طالب میمیرم. ابو طالب بالا سرش وایستاده و این همه مهربان بود بر پیامبر براش، برای اینکه براش خدمت کرده بود. مقصود این که هدایت دست خداونده. چرا؟ برای دلها دست خداونده. اما صوفیان و شیعیان و بقیه قالیان که آقا دلها رو شیخ کباب میکنه، اینجوری میچرخونه، نمیدونم هر جو بخواد تصرف میکنه، ورزه همه بت پرستی ها رو آوردن وارد اسلام کردن. تصور شیخ و نمیدونم یا غوث مدد و یا پیر مدد و یا امام مدد و یا کفت زهرمار مدد و اسلام رو آلوده کردن با این یهودیت و مسیحیتی که وارد اسلام کردن. میگه این ابنی من اهلی، همانا فرزندم از خانواده منه. پس بنی غیر از ابنیه، پسرکم، درش مهربانی و عطف و حنان وجود داره. و این کلمه بعدها در شرح همین آیه به دردمون میخوره به خاطر موضع‌گیری های یوسف و پدرش. یعقوب علیه نبی السلام وقتی که به یوسف میگه یا بنیه، یعنی چی؟ ای پسرکم، یعنی که یوسف هنوز خردساله، هنوز کودکه.
اصل یعقوب، اصل پدره. یوسف فرعه، یک کودکی 9 ساله 10 ساله. و دائما اینطوریه که اونی که اصله قلبش مال از مهربانی و محبت بر فرع خودشه. کدوم پدر که فرزندشو دوست نداشته باشه؟ اونو فرزند دلبند خردسالشو. ولذا خداوند فرزند رو مکلف کرده که از پدر و مادرش اطاعت کنه. اطاعت فرزند، اطاعت پدر واجبه که این شرع مشخص کرده در چه مواردی. از این جمله یا بنی ای پسرکم فهمیده میشه که فرزند هنوز کوچکه، هنوز اون شخصیت مستقل از پدرشو نداره تا اینکه خودش انتخاب کنه که چه مناسبه چه مناسب نیست. و وقتی که یوسف از چیزی که اونو اصلا ناراحت میکنه، پریشانش میکنه، به پدرش پناه میبره یا هر مشکل دیگری، انسان به کسی پناه میبره که او رو دوست داره. و چه کسی نزدیکتر از پدر؟ بلکه در نظر فرزند پدر همه کاره و هر چیزی باشه میره پیش پدرش. وقتی که یوسف علیه نبینا الصلاة والسلام رؤیای خودشو، خواب خودشو به پدرش تعریف میکنه، این وقتی که یعقوب میگه که قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، فوری محبت پدری اومد سراغش، با وجود که همه فرزندشند، لیکن این کوچکتره، کوچکتری محبوب تره. چطور که کوچکتری صفات ویژه خاصی هم داشته باشه؟ آثار نبوت را یوسف درش ببینه، یعقوب درش ببینه. از کلمه رؤیا فهمیده میشه که این خواب، این رؤیا از رؤیت دیدن، از این دیدن مشخصه این دیدن یه خوابه، دیدن بیداری نیست. چرا؟ برای که خورشید و ماه و ستاره ها بر هیچ کسی سجده نمی کنن در بیداری. و این اولا دقت زبان عربی رو میرسونه. بر کلمه یکیه، همون رعایه، رؤیت، لیکن به اختلاف اون شخصی که اونو دیده باشه معنی متفاوته. شما وقتی چیزی رو میبینید که بیدارید بهش میگه رؤیت از رعا. وقتی چیزی رو که میبینید که خوابید بهش میگه رؤیا، نمیگه رؤیت. و مصدر متفق علیه بین هر دوتاشون رؤیت، دیدنه. شما همون چیزی رو که دیگران میبینن میبینید در دیدن. خب اما در خواب، در رؤیا نه. رؤیا برای اونی میاد که خوابه. در رؤیت متفقن، هم خواب هم بیداری، در حالت متفاوتن. که آیا این رؤیا در حالت خوابه در حالت بیداریه. و در اعرابشون هم هر دوتاشون مؤنثه، هم رؤیت هم رؤیا. بلکه علامت تأنیث یا تای یا الف ممدوده یا الف مقصوره. رؤیت حقیقی که در بیداری رخ میده با تای مؤنثه ازش استفاده میشه و اصل تأنیث هم در همینه. اما رؤیت در خواب یا رؤیا الف تأنیث میگیره. خب اما کلمه رؤیا که برای خواب باشه
یک آیه در قرآن اومده که اینو یه طوری به اصطلاح خدشه‌دار میکنه. چطور؟ وقتی خدا سبحانه و تعالی از لحظه ای حرف میزنه که پیامبر خدا علیه السلام به آسمان رفته. در سوره اسراء آیه 60 میخونیم و ما جعلنا الرؤیا التي اریناک الا فتنة للناس. ما رویایی را که به نشون دادیم اونو جز فتنه برای مردم قرار ندادیم. خب ولذا بعضی میگن که اشتباه البته که این رویای خوابه، رویای بیداری نیست. این یک چنین گفتن معنا رو نفهمیدن. بلکه معنای این سخن اینه که اون چه که برات رخ داده ای پیغمبر جز در خواب رخ نمیده، لیکن تو در واقعیت اونو دیدید. یازده ستاره دارن منو سجده میکنن به خاطر این چرا حسد بهش بورزن. اینجا مسئله مهم اینه که حتما خود یعقوب علیه السلام که علم تعویل خواب میدونست، این خودش یک علم مستقلیه و فهمید که این یک خبری که در آینده رخ خواهد داد و حتما یعقوب میدونه که برادران یوسف یعنی فرزندان دیگرش هم تعویل این خواب میدونن. وقتی که مقصودشو بفهمن اون موقع برادر کوچک ما پیغمبر شده، ماها همجوری هستیم، یعنی چی؟ براش توطئه میکنن. یعنی همین یک جمله نشون میده که خود یعقوب تعبیر خواب میدونست، میدونه که فرزندانش هم تعبیر خواب میدونن، ولذا بهش حسد میورزد، ولذا یوسف نصیحت میکنه. و یوسف هنوز بچه کودکه، لیکن برادران دیدیم که چطوری بهش حسد ورزیدن. ها چطور که اگه بدوند که پیغمبر هم میشه. لیکن خود این معنا دوباره از همین آیه اینه نمیرسونه که برادران یوسف شریرند، اینطوری هم نیست. اونا از اسباطن، از اسباط 12گانه بنی اسرائیل. و اون چه که از ناراحتی که در پیشون هست که چرا پدر ما اونا رو بیشتر دوست داره، اینا از غیرته، از غیرت و حسد بشریه. همه بشر گرفتارش میشه، لیکن بالفطره نه شریر نیستن، بلکه انسان با شرارت مثل آخوندهای رافضی بدی ها روش رشد میکنی. وقتی که قاضی های دادگاه انقلاب شما میبینید با زندانی ها چه برخوردی میکنند، این نشون میده که این قاضی ها طبیعتا شریرند و حوزه های شرکیه شیعه جز شریر و با شرارت بار نمیاره. هر رژیمی بره و بیاد، تا زمانی که این حوزه ها هستش این شرارت از جامعه ایران پاک نخواهد شد. اینها رو ما بعد از یک عمر فهمیدیم. خدا کنه که بینندگان ما بهتر از ما فهمیده باشن. و انسان شریر شرارت رو قدم به قدم جلوتر میبره، اما انسان خیرخواه اینطوری نیست، برعکسش.
انسان خیرخواه، انسان خیر، انسان خوب معصوم نیست، فرشته نیست. چه بسا عمل بیکار بدی دست بزنه، لیکن اندک اندک پایین میاد، بالاتر نمیره. مثال، یک انسان، اصلا میخوام از یک کلمه بکار میبرم، یک انسان بدذات، شریر، خب وقتی یه نفر عصبانی میشه، اول یک کف میزنه بهش، یه سیدی بهش میزنه، لیکن بعد از اون ممکنه یه مشت بهش بزنه، یه لگد بهش بزنه، بینم سیر نمیشه، بعد اون ممکنه تیرش بزنه. این صحنه ها در سراسر زندان های ایران رایجه. خب چرا؟ چون طبیعتا اینا شریرها رو بر اونجا مسلط میکنن. مقصودم اینه که از انسان بد اخلاق، بد جنس، اصلا میخوام از این کلمه ها، شریر، با شرارت، اون اندیشه جنایت آمیزی که در سرشه، این قدم به قدم بیشتر میشه، کمتر نمیشه. و بدبختی بزرگتر اینه که مذاهب ضاله، ادیان ضاله، به خصوص تشیع، در اصول فروعش، در ادبیات سیاسیش، در ادبیات دینیش، این شرارت و این بدخویی و این کینه رو، این آدمخوری رو اومده به نام انقلابیگری، به نام اهل بیت مقدسش کرده. دیگه اون چرا که در ایران میبینید و در کشورهای شیعه نشینی میبینید، نتیجه این روش تفکره. اما انسان خیرخواه ممکنه عصبانی بشه، ناراحت بشه، فکر کنه کسی پیشش کار میکنه، اشتباه بزرگی کرده، میخواد خودشو خالی کنه، میخواد یه سیدی بهش بزنه، میخواد اول فلکش کنه، خوب ادبش کنه به اصطلاح. لیکن یه خورده که آرام شد، میخواد به جای فلک کردن دو تا سیدی بهش بزنه، دو تا مشت بزنه، تمام کنه. بعد که آرام شد، یه بابا این بیچاره اشتباهی کرده، خدا ببخشدش، میبخشدش. یعنی نیروی شرارت درش کم میشه. و برادران یوسف که اینها اسباطن، پیغمبرزاده‌اند، در اول شروع کردن که یک انتقام بزرگ ازش بگیرن. چرا پیش پدر ما محبوب تره؟ اقتلوا یوسف. به هم دیگه گفتن که یوسف رو بکشید. خب بعد از اون از این درجه پایین اومدن، گفتن که نه، درسته که پیش پدر محبوب تره، لیکن کشتن سودی نداره. او ترحوه ارضا یخلو لکم وجه ابیکم، یه جای تبعیدش کنی، یه دور درازی ببریدش که از جلو چشم پدرتون غایب بشه. وقتی میخواستن دور سرزمین دوری ببرن، تبعیدش کنن، پناه بر خدا از حسد، باز متردد شدن. گفتن نه بابا، توی گوداری بندازیمش، یه قافله میاد این رو چاهی بندازیمش که قافله میاد این رو با خودش میبره، خدا تو رو کجا ببره، مهم اینه که از پیش شما دور بشه. این دلیل بر چیه؟ والقوه فی غیابت الجب یلتقط بعض السیاره. این دلیل بر اینه که این حب انتقام از کشتن، به تبعید کردن، به چاه انداختن کم کم داره. همه اینا به خاطر حسد و غیرته، ولی کم کم داره تنزل میکنه. حتی بعضیاشون فکر کردن که نجاتش بدن. این نشون میده که اینا در اصل خیرن، با شرارت نیستن، لیکن اینجا اشتباه کردن، یه شیطان فریبشون میده. در این آیه شریفه
وقتی میفرماد که ولا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا. کید چیه؟ مکر، کید، فریب، یه نقشه که مخفیانه بر علیه چیده میشه، نمیتونه جلوش وایستی. چی کار میکنی؟ چیزی نمیبینی. خب این کید و مکر معمولا از ضعفاست، بلکه انسان قوی قدرت رو در رویی داره. اونی که ضعیفه مخفیانه کار میکنه، در جلوت میخنده، پشتر توطئه میکنه. قرآن میفرماید که ان الشیطان للانسان عدو مبین. همانا شیطان برای انسان یک دشمن واضح و تمام عیاره. مبین به هر دو معنا گفته میشه، هم واضح و هم تمام عیار، یعنی از هر طرف انسان احاطه میکنه. خب این دشمنی شیطان برای انسان های مؤمن که واضحه. چرا؟ برای شیطان به خاطر انسان از جنت طرد شد، برعکس آدم از جنت طرد شد، لیکن توبه کرد، خداوند توبهشو پذیرفت. اما شیطان چیکار کرد؟ چون شریره یه درجه بالاتر رفت، قسم خورد پیش خداوند که من همه اینا رو گمراه میکنم. آدم به ضعف خودش اعتراف کرد، توبه کرد، خداوند توبهشو پذیرفت. شیطان به ضعف خودش اعتراف نکرد، چون شریره، از آتش خرج شده، شرارت بالاتر برد، اومده با خداوند جنگ میکنه که من همه اینو تو منو به خاطر این از بهشت آورده بیرون، همشون رو گمراه میکنم، الا عبادک منهم المخلصین، مگر بندگان مخلصت را. و این همون اخلاصیه که غالیان و افراطیان به جایی که مردم برای اخلاص دین به خدا بخونند، این اخلاص متوجه امام پرستی و قبر پرستی کردند، در واقع سرباز شیطان شدند. هر انسانی یک شیطان داره، این همش ابتلاعاته. المؤمن بین 5 شدائد، مؤمن در میان 5 شدت مبتلاه. یکی مؤمنی که برایش حسد میورزه، یکی کافری که منافقی که بر علیهش توطئه میکنه، کافری که بر علیهش میجنگه، نفسی که بر علیهش گمراهش میکنه. نفس خود آدم انسانو گمراه میکنه، شیطانی که اونو فریب میده، لیکن با رفتن به راه خدا بر همه اینها غلبه میکنی. با ورز خدا کتاب میفرسته، قرآن میفرسته، پیغمبر میفرسته، علمای راستین این همه جان میدن. یعقوب یوسف خطاب قرار میده علیه مولا نبی علیه السلام، فیکیدوا لک کیدا، برات توطئه میچینند. یکیدو لک، نمیگه یکیدوک. و این خودش از آثار نبوت یعقوب علیه السلام که بر زبانش جاری میشه. یعنی که فرق بین دو عبارات، این که بگه یکیدوک یعنی یه شری بر علیهت میکنن که این شر بهت میرسه. اما وقتی بگه یکیدو لک، همچنان که اینجا فرموده، یعنی که شری بر علیهت میکنند لیکن شرش بهت نمیرسه. این کید، این مکر به نفعته، به ضررت نیست. چه مصیبت هایی که در بطنش نعمت ها وجود داره. كذلك كدنا ليوسف، در
آیه 76 بعدها خواهد اومد که این چنین بود که برای یوسف یعنی به مصلحت یوسف این توطئه کشیده بود، به مصلحت یوسف قرارش دادیم، برای کارها همه دست خداونده. و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. مضمون اصلی داستان یوسف توحیده، برای که این خلاصه پیام پیامبرانه. توحید همان چیزی است که همان گوهر گرانبهایی است که خداوند 124,000 پیامبر فرستاده بر انسان ها، از اول خلقت تا خاتم النبیین. و همه مذاهب اهل بدعت و ضلالت در اسلام و ادیان ضاله و منحرف در خارج از اسلام با منحرف کردن توحید، با تحریف توحید، با دادن صفات خداوند به بزرگانشون راه کج رفتند، راه شیطان رفتند. و مضمون توحیدی در این آیه خیلی واضحه در این سوره: والله غالب علی امره ولکن اکثر الناس لا یعلمون. خداوند بر امرش غلبه میکنه لیکن اکثر مردم نمیدونن. این کارها دست خداونده، دست مردم نیست، دست هیچ مخلوقی نیست، نه دست امامی، نه امامزادهی، نه بزرگی، نه کوچکی. ولذا در حدیثی هست که انت تريد و انا اريد فاذا سلمت لي فيما اريد كفيتك ما تريد وان لم تسلم لي فيما اريد اتعبتك فيما تريد ثم لا يكون الا ما اريد. ای بنده من، تو یه چیزی میخوای تو من یه چیزی میخوام. اگر در اراده تابع اراده من باشید، اون چرا که میخواهید من کفایتت میکنم، و اما اگر تسلیم اراده من نشید، برید دنبال اراده خواست خودت، من تو رو به زحمت میندازم و سپس جز آنچه که من میخوام نمیشه. برادران یوسف چه خواستند؟ میلشون در چه بود؟ اینکه یوسف رو ترور کنند. همین روشی را که دولت رافضی ایران، بلکه همه دولت های شیعه در طول تاریخ روش همیشگیشون بوده، بلکه همه دولت های تروریست. برادران یوسف میخواستند او رو بکشند، میخواستند او رو در چاه بندازند، در یک گودال بندازنش، اون از چشم پدرش دورش کنن، بر علیهش توطئه چیدن. این اراده اونها بود، با وجودی که برادرانش پیغمبرزاده هستند، امامزاده هم نیستن. از پیغمبران بالاتر از امام های دروغین شیعه هستند. لیکن خداوند خواستش چیز دیگری بود. خواستش این بود که یه پیامبر بشه. چه شد در نهایت؟ خواستش این بود که این پادشاه مصر بشه. یک بار یوسف با تشریفاتش خارج شد، یک کلفتی او را دید. کلفتی یوسف را دید و از روزی که یوسف برده بود به فروشش رسوندن، او رو می شناخت. سخن مشهوری را گفت: سبحان الذي جعل العبید ملوكا بطاعته
و جعل الملوک عبیدا به معصیته. منزه است خدایی که بندگان را، برده ها را با طاعتشون به خداوند پادشاه میکنه و پادشاهان را با معصیت برده میکنه. ولذا یوسف همچنان در سوره 23 سوره یوسفه انه ربی احسن مثوای، او پروردگار منه، سرانجام مرا نیکو قرار داد. چون این موضوعی که گرفت خداوند او رو به اعلی علیین برد، او رو پیغمبر قرار داد، او رو پادشاه مصر قرار داد، او را در قله جامعه خودش قرار داد. همون برادرانی که بر علیهش توطئه میچیدند، حسد میورزیدند، او را به چاه انداختند، اومدند پیشش و کوچک شدند. قالوا اینک لانت یوسف قال انا یوسف و هذا اخی قد من الله علینا. بعد از سالها گفتن آیا تو یوسف هستی؟ گفت که من یوسفم و اینم برادر منه. گفتند که بهش گفتن به یوسف، گفتند که یا اخانا اغفر لنا ذنبنا، ای برادرمان گناه ما را ببخش، اشتباه ما را ببخش. جوابش چی بود؟ لا تثریب علیکم اليوم، مؤاخذه ای ندارید، خدا ببخشتون. خداوند چه خواست از براش؟ اونا چه خواستن؟ وقتی خدا به نعمتی بده که میتونه منعت کنه؟ والله غالب علی امره ولكن اکثر الناس لا يعلمون. خداوند امور دستشه، ولایت مطلقه دست خداونده. روحانیت دجالی که اومده ولایت مطلقه برای افرادی که به زور سنبه، به زور ترور اومده امامشون کرده، که خودشون همشون اهل سنت بودند، اهل جماعت بودند، اهل توحید بودند، رافضین بودند، از عقاید رافضیان تبری می جوستند، رافضیان رو لعنت می کردند. امام جعفر صادق با رافضیان مناظره داره و الله غالب علی امره. و در همه کاراش حکمتی قرار داره، چه بدونیم چه ندونیم. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر مردم نمیدونن. چون ولایت دست خداونده، امر اوست که اجرا میشه، امر اوست که در جهان اجرا میشه، هر چه بخواد اون میشه. ولذا از دعاهای حضرت رسول علیه السلام اینه که ماض فی حکمه، و عدل فی قضاءک، حکمت، دستورت بر من جاری است و قضا و قدرت بر من عدله. این سخن یک بنده، سخن صاحب ولایت مطلقه نیست. گاهی میبینید که مثلا یه برادر بزرگتره، پدر فوت میکنه، ثروت برادر کوچک رو غصب میکنه. پدر میراث بزرگی گذاشته، یه برادر بزرگتر، یه برادر کوچکتر. بزرگتر میاد همه مالو میبره، به اراده کی؟ به اراده خودش. لیکن خداوند که بسا اراده دیگری داشته باشه، این برادر کوچک رو بزرگ میکنه و موفقش میکنه. اون چی که برادر بزرگ به زور برده میاد ازش میخره، تا اینکه خود برادر بزرگ پیشش کار میکنه.
ممکنه یه انسانی زنی رو ظالمانه طلاق بده، میخواد ویرانش کنه، بدبختش کنه، میخواد در اسفل السافلین قرارش بده، لیکن خداوند چیز دیگری میخواد. یه انسان دیگری میاد ازدواج میکنه باش، احترامش میکنه، اکرامش میکنه و چه بسا اون اولی پیش این کار بکنه. کسی که اونو طلاق داده چیز دیگری خواسته اونو ویران کنه، خواسته بدبختش کنه، لیکن خداوند چی خواسته؟ خواسته با اونو اکرام کنه. انت تريد وانا اريد فاذا سلمت لي فيما اريد كفيتك ما تريد وان لم تسلم لي فيما اريد اتعبتك فيما تريد ثم لا يكون الا ما اريد. این که نصرت خداوند هم حتمیه. کی فکر میکرد که طالبان در افغانستان بر امریکا و 42 کشور تا دندان مسلح، زورگو، جفاولگر، قاتل، خونریز غلبه بکنند، پیروز بشند؟ که کسی تصور میکرد؟ جز مؤمنان، بعضی از طلاب علم، از اهل علم 20 سال پیش که این حادثه رخ داد، اون موقع قسم میخوردند که اینا پیروز میشن، قسم میخوردند. مقصودی که اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله، بپرهیزید از فراست و تیزهوشی مؤمن که با نور خدا مینگره. اینجا حتمیت نصرت و پیروزی خدا در این سوره ذکر میشه. حتی اذا استیأس الرسل و ظنوا انهم قد كذبوا جاءهم نصرنا، یعنی سرانجام با مؤمنانه. این جزئی از آیه 110 سوره یوسفه. تا اینکه پیغمبران مایوس شدند و گمان کردند که اونها تکذیب میشن، در چون وقتی نصرت ما رسید. شما وقتی این داستانها رو میخونید قلبت مالامال از امید میشه، مالامال از پیروزی خداوند میشه، مالامال از اطمینان به خداوند میشه که حتما بندگان صالحش رو پیروز میکنه. حتی اذا استیأس الرسل، یعنی یأس حتی به پیغمبرانم رسید، در صورتی که پیغمبران آخرین مردمیت که به یأس برسند. و ظنوا انهم قد كذبوا، گمان میکردند که اونها تکذیب شدند، تمام شد، کار تمام شد. جاءهم نصرنا، اون موقع نصرت ما فرا رسید. یعنی چی؟ یعنی نصرت، پیروزی، همه کار دست خداونده. هر کی غیر از این گفته بهتون دروغ گفته، چه امام تراش باشه، چه شیخ تراش، پیر تراش، پاتال تراش باشه. آثار دین از بین ببره، تظاهر به خلافش بکنه، مثل این رافضیان گمراه. این حق داره بخاری دهنکجی کنه؟ اون چرا که از بخاری نقل میکنه دلیل بر حماقتشه، دلیل بر سوء نیتشه که بخاری چنین نسبتی میده. اهل سنت کجا و کتمان علم کجا؟ اونم با از خود علی ثابته. اما کتمان علمشون در از مهمترین کتابشون که به گمان خودشون به امام زمانشون عرضه شده، گفته کافی شیعتنا، این برای شیعیان ما کافیه. نه که علم بلکه کل دین رو باید مخفی کنن.
ثقة اسلامشون کلینی کلیمی در کتاب کافی باب تقیه جلد 2 صفحه 222 چاپ ایران میگه که جعفر صادق به یکی از شیعیانش گفت اون صادق است و اینا کاذب بدون شک. بهش گفت برای که این روایت ها رو به اسمش ساختن. یا سلیمان انکم علی دین من کتمه عزه الله من اذاعه اذله الله. ای سلیمان شما بر دینی هستی کسی کتمانش کنه خدا بهش عزت میده کسی بهش ظاهرش کنه خدا ذلیلش میکنه. مثل این بچه مغول بچه چنگی ظاهرش میکنه ببین چقدر رسواه. کتمان که میکنن منافقی میکنن. خب این منطق رو ببینی با منطق اهل سنت که به قول خدا چنگ میزنن ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله يلعنهم اللاعنون. این آیه رو وقتی با شرح و تفسیر در همه جمعه و جماعات در ایران که بودم خوندم 20 خورده سال پیش اطلاعات فوری میکروفون رو گرفت. ان الذين يكتمون ما انزلنا کسانی که اون چرا که ما از بینات و هدایت نازل کردیم کتمان میکنن بعد از این اونو بر مردم بیان کردیم در کتاب. اینا چی هن؟ اینها یلعنهم الله خداوند نفرینشون میکنه و نفرین کنندگان نفرینشون میکنه. منطق اهل سنت اینه. منطق قرآن بلکه کلمه حق در مقابل سلطان جائر که به جای خودش باشه جهاد اعظم میدونن. اما رافضیان در مقابل سلطان جائر عابد عبادتش میکنن. ببین خامنه‌ای رو چیکار میکنن و بعد هم این موسوی دوباره میاد امام بخاری رو متهم به دشمنی با علی و اهل بیت میکنه و در صورتی که این یک افترا بیشتر نیست. نیت ها رو جز خدا کسی نمیدونه، پیغمبر هم نیت های انسان ها رو نمیدونه، لیکن اینها غالی هستند. در مراجعه 23 میگه که دوباره شیخ ازهر رو تسلیم نشون میده. بله مذهب شما بر حقه لیکن یه بعضی اعتراضات جزئی کرده که البته این به زبان اون نوشته که این حدیث دار دلالت بر خلافت خاصه میکنه راجع به اهل بیت، یعنی وکالت خصوصیه. میخواد با این سوال در واقع حرفای خودشو به زبان شیخ ازهر بزنه. میگه که ما موسوی میگه این حدیث از طریق خودشون صحیحه و لذا بهشون احتجاج میکنیم. عرض شد این حدیثی دار در پیش اهل سنت هم ولایت عامش هم ولایت خاصش ضعیفه. بخصوص اون چیزی که راجع به ولایت عامه و یا وسط عامه، اگر کسی این مراجعه رو به دقت نگاه کنه و امثالشو میدونه کل این مناظرات دروغه. خودش این چیزا رو مینویسه بعد بهش جوابش میده. نمایشنامه درست کرده سینشین بعد در فقره دوم میگه که هر که بگوید علی خلیفه رسول الله در اهل بیتش نتیجهش اینه قائل به خلافت عامه علیه و هر کسی خلافت عامه شو نقل کنه خلافت خاصه شو نفی کرده و نمیتونه خودش هم اینو ثابت کنه. و
در حقیقت در میزان علمی سخن ارزشی نداره، بلکه نص روایت دیگه برای اون قضیه درش تصریح به خلافت علی رضی الله تعالی عنه نسبت پیامبر فقط راجع به خانواده شه، نه خلافت عامه. اونم تازه سندش درست نیست و اونو ذکر نکرده، اومده اونو پنهان کرده، حدیث دوم گذاشته برای اول خاطر مذهب فاسدش. و بعدم علمای اهل سنت رو لمز و غمز کرده که بله اینا کتمان حق میکنن. در فقره سوم میگه که نصوص متعددی هست که همدیگه رو تأکید میکنه بر ولایت عامه علی، در صورتی که این زن باطله. این همجوری دیمی داره قضاوت میکنه. مقصود چیه؟ مقصود اینه که این آقا میاد با عقل بینندگانش بازی میکنه. در واقع همون دلیلیه که ابن مطهر آورده و شیخ الاسلام ابن تیمیه هم جوابش داده. اولی جوابش اینه که آقا شما برای حدیث سند درست بیار، یه سند درست بیار. اون چیز از دیگران نقل کردید واضح ترین دروغ هاست. این سخنان همش مال ابن تیمیه و در کتب مسلمان ها در این مورد سند صحیح وجود نداره، نه در صحاحشون، نه در مسانیدشون، نه در سنن، نه در مغازی، نه در تفسیر سند درست. اما در بعضی از کتب تفسیر نقل شده، همچنان که روایت صحیح و ضعیف نقل شده، مثل تفسیر ثعلبی، مثل تفسیر واحدی، مثل تفسیر بغوی، بلکه حتی ابن جریر، ابن ابی حاتم. مجردی که روایتی در کتاب تفسیر نقل بشه این دلیل نمیشه، دلیل بر صحتش نمیشه. به اتفاق اهل علم وقتی مردم میدونند که این منقولات درش صحیح و ضعیف هست، باید صحیح و ضعیف جدا کرد. به مردم گفت این صحیحه این ضعیفه. حتی اکثر چیزی که در مورد حدیث دار هستش که در کتب تفسیر اومده. لیکن این محدثان عادتشون اینه که هرچی در این مفسران در این مورد هستش اینا جمع میکنن، بعد بعضیا رد میکنن، بعضیا نه. اینا چکار میکنن؟ میاد به خودشون نسبت میدن. اگر چون احادیث ضعیف انسان استشهاد بکنه هیچ چیزی از علم نمیمونه، همه چی متناقض میشه. و که دشمنان اسلام تا تونستن به خصوص روافض احادیث دروغین جعل کردن. و این جعل احادیث دروغ اون موقع مثل رسانه‌های دست جمعی، رسانه‌های جمعی دروغ پراکن امروزه. پس سند صحیح در این مورد ندارن و این حدیث در نزد محدثان ارزش علمی نداره. هر عالم به حدیثی میدونه که این حدیث، این روایت که آقا بیایید 40 نفر تو خونه ابو طالب جمع بشید و نمیدونم هر کی به من ایمان بیاره خلافت، هنوز خود به خودش ایمان نیاوردن، خلیفه منه. در سند این حدیث هم هرچی هستش همچنان از ضعفا، بخصوص درش عبدالغفار بن قاسم ابن فهد ابو مریم کوفیه که مجمع علیه و ترکشه، سماک بن حرب و ابو داود رو تفسیر کردن. امام احمد میگه که ثقه نیست، اکثر احادیث باطله. یحیی بن معین میگه که ارزشی نداره. ابن المدینی میگه که وضاع حدیثه. نسائی و ابو حاتم میگه متروک الحدیثه و هکذا. دارقطنی میگه ضعیفه. بعدم ابن تیمیه میگه که بنی عبدالمطلب
هرگز به 40 نفر نرسیدن وقتی که این آیه نازل شده وانذر عشیرتک الاقربین. این آیه در اول امر در مکه نازل شده و حتی در مدت حیات پیامبر بنی عبدالمطلب به 40 نفر نرسیدن، طوری که رافضی ادعا میکنه. و ابو لهب فرزندانش هم بعد از فتح اسلام آوردن. سه تا پسر داشت که 2 تاشون مسلمان شدن، عتبه و مغیث مسلمان شدن و در فتح طائف و حنین شرکت کردند. اما عتیبه بسیار موذی بود، فرزند ابو لهب. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بر علیش دعا کرد که طعمه سگان بشه و درندگان در زرقای شام اونو دریدن در حالت کفرش. ای خدایا دعای پیغمبرت را همچنان که راجع به عتیبه قبول کردید که اذیت و آزارش میداد، راجع به فحاشان به اصحاب پیغمبرت در این برنامه ها، راجع به فحاشان به همسر پیغمبرت قبول بفرما و اینها را هم توبه درندگان بگردان. فرزندان عبدالمطلب همشون اینا 20 نفر نمیرسن. 40 نفر کجا که روایت شیعه ادعا میکنه؟ همش غلو و افراط میکنه. و اینکه فلان غذا رو میخوردن، اینا غذاهای مثل فاخر، اینم دروغه، بلکه بنو هاشم مشهور به پرخوری نبودن. اما این سخنش که من یجیبنی الى هذا الامر و یؤازرنی علی القیام به یکن، شاهد اینجا، یکن اخی و وزیری و وصی و خلیفتی من بعدی، هنوز آقا به خودش ایمان نیاوردن. قلوبهای آخوندها رو نگاه کنید. کسی که این امر رو از من اجابت کنه، حرف منو گوش کنه، یعنی و کمکم کنه، برادرمه، وزیرمه، وصیمه، خلیفه‌مه بعد از خودم. این سخن افتراء بر پیامبره، همچنان که روایت های رافضیان افتراء بر پیامبره. نباید چون سخنی رو پیغمبر نسبت داد. چرا؟ بلکه مجرد استجابت به شهادتین و همکاری دفاع از پیامبر که همه این مقامات بار نمیاره. این واجب هر مسلمانیه، واجب هر انسانیه. خداوند پیغمبر فرستاده بر همین کار که مردم استجابتش کنن. و همه مؤمنان به 2 کلمه اجابت کردن، شهادتین و نصرت پیغمبر. تنصروه و توقروه و تعذروه، صریح قرآنه. بلکه همه مؤمنان، همه بهشتیان صدر اسلام، همه مهاجرین و انصار مالشون را، جانشون را فدای دعوتش کردن. از شهر خودشون دوری هجرت کردن به خاطر همین دعوتش. در سختی ها چقدر رنج کشیدن. اون چی که در صحاح راجع به نزول این آیه که در صحیحین از ابن عمر و ابو هریره که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله وقتی که این آیه نازل شد و انذر عشیرتک الاقربین، این در سوره شعراء آیه 214 نزدیکان خویشت را انذار بده. پیامبر خدا علیه السلام قریش رو جمع کرد. اونجا به طور خاص و طور عام سخن گفت
اول فرمود ای بنی کعب بن لؤی انقذوا انفسکم من النار، همه قوم خویشان خودش. ای فرزندان کعب بن لؤی خودتون را از آتش نجات بدهید. ای فرزندان مر بن کعب خودتون از آتش نجات بدهید. ای فرزندان عبد شمس خودتون از آتش نجات بدهید. امروز ما به شیعیان محترم میگیم ای شیعیان خودتون را از آتش نجات بدهید. ای صوفیان قبر پرست خودتون را از آتش نجات بدهید. اونا همین کارا میکردن که شما امروز میکنید. پیامبر فرمود ای بنی عبد مناف خودتون را از آتش نجات بدهید. ای بنی هاشم خودتون را از آتش نجات بدهید. نگو یه قطره اشک بریزید کافیه براتون، طوری که رافضیان ادعا میکنن. فریبکاران رافضی در زیر سایه فریبکار بزرگشون خامنه ای. یا بنی عبدالمطلب انقذوا انفسکم من النار، ای بنی عبدالمطلب خودتون را از آتش نجات بدید. یا فاطمه انقذی نفسک من النار، ای فاطمه نفس تو از آتش نجات بده. فانی لا املک لكم من الله شیئا غیر ان لكم رحما صابوا بلالها. ای فاطمه خودت از آتش نجات بده. پیغمبر این چنین میگه. خمینی پلید میگه بهش وحی نازل میشه. کی راست میگوید؟ این دجال قرن بیستم یا پیغمبر اسلام، پیغمبر آخر الزمان؟ کی راست میگوید؟ چرا بیدار نمیشید؟ چه نسبت خاک را با عالم پاک؟ محمد راستگوست و خمینی دجال و دروغگو و روافض مولایانشون دروغگو و دجال، و لذا سربلند نمیکنند در مناظره. پیامبر دخترش میگه که من مالک چیزی نیستم، من خویشاوند شما هم سعی میکنم شفاعتون رو بکنم، لیکن مالک خداونده. نمیگه که من ولایت تکوینی دارم آسمان رو پف کنم باد میبرشه، چون که خمینی پلید و افکار باطنی پلیدش ادعا میکنه و بقیه پلیدان ولایت و کذابان امامت و دجالان امام تراش. پیغمبر خودتون رو برسونید، به قرآن خودتون رو برسونید، به سنت پیغمبر خودتون رو برسونید، به عقل سلیم خودتون رو برسونید. در صحیحین هست که وقتی که این آیه نازل شد، پیغمبر فرمود که یا معشر قریش، ای گروه قریش، خودتون رو از خداوند بخرید، چه طایفه شونه، قبیله شونه. لا اغنی عنکم من الله شیئا، من شما از خدا چیزی به نیاز نمی کنم. ای بنی عبدالمطلب، من شما از خدا چیزی به نیاز نمی کنم. ای صفیه عمه رسول الله، من تو را از خدا بی نیاز نمی کنم. ای فاطمه دختر رسول الله، از مال من هرچی میخوای سوال کنی، لیکن من شما را از خدا بی نیاز نمی کنم. پیامبر این چنین میفرماید. خودش را ولی کون نمیدوند، والی کون نمیدوند، خودش را بنده خدا میدوند، مردم را به سوی خدا میکند. وهابی بود نه؟ والله اگه پیغمبر امروز ظاهر میشد میگم وهابیه. هر کی سنت پیغمبر را دعوت کنه میگم وهابیه. در حدیث قبیسه هست که پیامبر اکرم علیه السلام رفت به بالای کوه صفا، خداوند دیدار مکه و مکرمه رو نصیب موحدان بگردانه و اون را شر اهل بدعت و ضلالت دور نگه داره. فرمود که ای بنی عبد مناف، من هشدار دهنده به شما هستم، مثل کسی هستم که دشمنی حرکت کرده و سعی میترسه که اون دشمن سبقت بگیره و آمده که شما رو از دشمن خبر بده. بالای کوه ندا سر میداد ای مردم بیایید.
در روایتی است که ای بنی فهر، ای بنی ادی، ای بنی فلان، که تیرهای متعدد قریش کسی که خودش نمیتونست کاسدی میفرستاد که ببینید چه خبره. پیامبر وایستاده، مثل مراجع نیست که مثل مراجع رافضی بت پرست که بشینه و دستاش اینجوری کنه که مردم بیان ببوسنش. خودش بالای کوه وایستاده مردم دعوت میکنه به سوی خدا که قضیه جدیه. میفرماید که آیا اگر من به شما خبر بدم که لشکری پشت این کوه وایستاده و بهتون حمله میکنه، حرف منو قبول میکنید؟ گفتن ما از تو دروغی نشنیدیم، بلکه خودشون لقب امین بهش داده بودن. ما هیچ دروغی از تو تجربه نکردیم. گفت که من هشدار دهنده هستم در مقابل عذاب خداوند. ابولهب سب و شتمش کرد که برای این بار جمع کردید. آیه نازل شد تبت یدا ابی لهب ما اغنی عنه ماله و ما کسب. خشک با دست ابولهب که مالشون رو بی نیاز نمی کنه. در روایت دیگه هست که آیا من اگه به شما خبر بدم که دشمنتون اینجاست تصدیقم میکنید؟ گفتن بله. پیامبری که اینچونی مردم به سوی خدا میکنه، آیا دین این پیغمبر را عوض کردن و توحیدش رو به شرک مبدل کردن و تک تک احکام باش بازی کردن بزرگترین این جنایت نیست؟ توطئه ها و نقشه هایی که به شکل شایعه در میان مدعیان تشیع که ادعای دوستی اهل بیت میکردن اینجا و اونجا منتشر میشد، وقتی این شایعات یا این نقشه ها به گوش ائمه آل بیت میرسید خود چه موضع سخت و محکمی میگرفتند. یکی از این شخصیت ها که شخصیت سومی بررسیش میکنیم، محمد بن علی مشهور به امام باقره و در سال 56 هجری متولد شد و در سال 114 هجری به رحمت حق پیوست. از حاملان مشهور علم بود، از عالمان بزرگ بود، از فقهای آل بیت، هم او و هم فرزندش جعفر از عالمترین افراد اهل بیتن. اگر از عالمترین علمای عصر خود نباشند، از علمای بزرگ اهل بیتن. ولذا بسیاری از کسانی که زعمشون بر امامت اینها بود، امامتی که معنی دیگری بهش داده بودند، در گردشون جمع می شدند و بعضا همین شایعات راه می داختند که اینا امام منصوصان. وقتی خود این بزرگواران این شایعه ها رو، این نقش ها رو می شنیدن، فوری موضع می گرفتن تا اینکه این اقوال باطل را باطل کنند. ببینیم که خود محمد ابن علی ابو جعفر امام باقر علیه السلام موضعش راجع به امامت چیه. از عبدالملک از ابو جعفر روایته که میگه من از باقر، امام باقر محمد ابن حسن، راجع به این آیه پرسیدم: انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. همانا ولی شما خداوند است و پیامبر والذین آمنوا و آنهایی که ایمان آوردند. اونها کیان؟ الذین، اونهایی که یقیمون الصلاة، نماز به پا می‌دارند و زکات میدن در حالت خشوع و تواضع. آیه 55 سوره مائده. میگه من پرسیدم من الذین آمنوا، اونهایی که ایمان آوردند که نماز به پا می‌دارند و در حالت خشوع زکات میدن، اینا کیان؟ فرمود الذین آمنوا، و اونایی که ایمان آوردن. گفت ما شنیدیم که راجب علی ابن ابی طالب نقل شده. گفت علی از کسانی است که ایمان آورده. علی جز از کسانی است، از جمله اونهایی است که ایمان آورده. این آیه راجع مجموع کسانی است که ایمان آوردن. اما اونهایی که از انگشتر امامت درست کردن، همون هایند که از نخود کشمش امام زمان درست کردن، بازی با قرآن کردن و وارثانه همون هایی هستند که بازی با تورات کردن، بازی با انجیل کردن، و همون هایی هستند که با هم در عراق و در افغانستان دارن میچنند و میدرن. این معنی رو تفسیر امام ابن جریر طبری مازندرانی در جلد 10 صفحه 424 نقل میکنه و همچنین تاریخ دمشق از ابن عساکر جلد 54 صفحه 268 و از عبدالملک بن ابی سلیمان نقله که من به محمد بن علی گفتم، یعنی امام باقر، که همانا انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا، همانا ولیتون خدا و رسول و کسانی که ایمان آوردن. اینا کیان؟ قال اصحاب النبی، فرمود الذین آمنوا، اینها اصحاب پیغمبران. گفت که میگویند علی، گفت علی از اونهاست، علی منهم. تاریخ دمشق جلد 54 صفحه 290. در هر دوی این اثر از ابو جعفر محمد ابن علی رحمه الله سوال میشه که معنی والذین آمنوا اینا کیان؟ خیلی بر طبق زبان عرب، بر طبق فهم همه مسلمانان، میگه اونایی که ایمان آوردن. دو تا جواب میده که با هم دیگه منافاتی نداره. میگه اونا همه مؤمنینن. در یک تفسیر میگه اونا اصحاب پیغمبرن، در اون زمان همه مؤمنین اصحاب پیغمبر بودن. این دو تا جواب یک معنی داره و این هم دلالت آیه، برای که اینجا لفظ عامه، اونهایی که ایمان آوردن، الذین، اون کسانی که، این از الفاظ عمومه. در الفاظ عموم همه کسانی که متصف به اون معنا باشن داخل میشن. بعدش وارد شده که آمنو، ایمان آوردن، اینم شامل همه کسانی که ایمان آوردن میشه. اما ادعای باطنیه تحریفگر در لباس ولایت و امامت با تمام زندقه هایی که در اسلام داخل کرده‌اند، این که این مخصوص علی است، علیه که لفظ عامه. خود ابو جعفر امام باقر این لفظو از دلالتش خارج نمیکنه، خیلی واضح. و مخاطبان به این آیه کی هستند؟ صحابه پیغمبران. ولذا تفسیر اونها اولا و شایستره، برای که درباره اونها نازل شد. اون هم درباره ولایت اونها در مقابل ولایت یهود. اینا آمدن علی رو جای یهود نشوندن.
این دوستیه دشمنیه. امام طبری مفسر شهیر در تفسیر این آیه میفرماید همانا ولی شما الله و رسولش و کسانی هستند که ایمان آوردن، اونا کیانند؟ شرح میده اونایی که نماز به پا میدارند و زکات میدهند در حالت تواضع. ادعای اسمت هم یکی از شایعاتی است که برای مقدس کردن افراد درست شد و واقعیت اهل بیت تعامل روزانهشون اینو باطل میکنه. عنوان نمونه وقتی محمد ابن علی این دعوا رو میشنوه که مردم میگن که شما معصومید، جز اینکه گناهانش یاد بکنه گریه بکنه راه دیگری نداره و این در رد اسمت خودش کافیه. درباره تقیه از حکم از ابو جعفر نقله که میگفت که ما در پشت سرشون یعنی پشت سر بنی امیه بدون تقیه نماز میخونیم. میگه که علی ابن حسین پشت سرشون نماز میخون بدون تقیه. میگه من از ابو جعفر سوال کردم راجع به نماز پشت سر بنی امیه، قال صلی خلفهم فإنا نصلي خلفهم، پشت سرشون نماز بخونید و پشت سرشون نماز میخونیم. گفت که بعضی از مردم گمان میکنند که اینا تقیه. گفت که حسن و حسین، این نقطه خیلی مهمه، حسن و حسین، امام حسن و امام حسین پشت سر مروان اموی نماز میخوندن و مسابقه میدادن که صف اول باشه و اگرچه خود حسین اون رو سبوشات میکرد، اون بر منبر وایستاده بود، حضرت حسین سبوشاتش میکرد. خب با این حال وقتی که نماز شروع میشد میره پشت سرش نماز میخوند. این روش اهل سنته. میگه تقیه اینجوریه، یعنی انتقاد حاکم میکنه ولی نمیگه کافره، عیبشو میگه، انتقادشو میکنه، انتقادشو جهاد در راه خدا میدونه، ولی با این حال نمازو از مساجد ترک نمیکنه، پشتاشو نماز میکنه. روش اهل سنت در همه دوران همین بوده، نه افراط رافضیان و نه افراط خوارج و نواصب. از کثیر نوا نقله که میگه من از ابو جعفر محمد بن علی راجع به ابو بکر و عمر پرسیدم که آیا اونها رو دوست داشته باشم؟ ابو جعفر گفت که بله اونها رو دوست داشته باش. گفت که بعضیا گمان میکنن که شما تقیه میکنید. گفت که تقیه از زندگان نه از مردگان، کسی مرده اون تقیه میکنه؟ خدا هشام بن عبدالملک رو چنین چنان کنه، این زنده ازش بد میگه. اما اینو نگاه کن و عقل سخیفه و کودن زندی قزوینی رو که علی رو از چوب دستی عمر بعد از مرگش میترسونه. بابا امام باقر میگه تقیه زندگان از مردگان تقیه نمیخواد که این آقا این دره ابوبکر از دره عمر میترسید، علی از دره عمر میترسید. بسیار خوب. چرا؟ چون از شمشیر حجاج قوی تر بوده. اینجا عقلشون نشون میده، اینجا دیگه روحانی نیست، دیگه اون اسکرین تلویزیون کامپیوترش نیست که روحانی بکنه، عقلش که نشون میده، میبینه که چقدر سخیفه. ادعا یا منبع یا اصل ویرانگر
و نفاق آور تقیه گذاشته شد. علتش چیه؟ بر اینکه مردم رو به حقیقت اهل بیت نااطمینان کنند، بگن اینها که اعمالشون با بقیه مسلمان ها موافقه و با تفرقه ایجاد کنند. اینا اهل تقیه در صدد تفرقه هم، اعمال اونها موافق با بقیه مسلمانانه. پس راه حل چیه؟ راه حل اینه که بگیم هر چه گفتن از راه تقیه بوده. چه جرمی بالاتر از این راجع به این بزرگانه؟ اگر چنینه خب حقیقت که شناخته میشه. بر حسب زعم قالیان مدعی تشیع، امام بر اینه که به مردم دین یاد بده. وقتی که مردم اون چرا که میبینند و میشنوند باور نکنند، از کجا یاد بگیرند؟ در همه چی تردید داشته باشند که این تقیه نیست، از کجا بدونند؟ ولذا اینجا یک دلیل عقلی میاد. حسن و حسین رضی الله تعالی عنهما مروان رو سابشت میکنن. مروان امیر مدینه. بعد وقت نماز که میرسه مسابقه میداد کی اول بره صف اول وایسته، بلکه نماز برای خداه، نماز برای مروان نیست. این آقایون میگه نخیر آقا، نماز جمعه عبادی سیاسیه. پیش حسن نماز سیاسی نیست، نماز عبادیه بس. و پیش حسین ها کذا. آیا اگر نمازش تقیه باشه، کسی که امیر مدینه رو مروان و علنا در مقابل مردم سابشتش میکنه، ها نمیتونه از نماز تأخیر بکنه نیاد نماز؟ و چرا اینجا تقیه نمیکنه؟ این دلیل عقلی کافیه برای ابطال همه جعلیاتی که مدعیان تشیع راجع به اهل بیت ساخته اند و اونها را مال و تجاری خود قرار داده اند تا از دین دنیا درست کنند، از دین با دین تجارت کنند، به نام اونها تجارت کنند. پس این ادعا که پشت سر امامیان تقییتا نماز خوندن، این باطله. و اگر اعتقاد به صحت نماز در پشت سر امامیان یا غیر امامیان نمی داشتن، نماز نمی خوندن. و اعتقادشون به این که نماز پشت سرشون جایزه، اعتقاد به اسلامشونه. و اعتقاد به اسلامشون شهادتی است در رد به این که امامت غصب شده. و این کل جعلیات مدعیان تشیع رو پنبه میکنه که با این جعلیات همه امت رو تکفیر میکنن. در روایت دیگری هم یه دلیل عقلی دیگه که آقا تقیه نسبت به زندگانی است که ظالمند و قادر بر اذیت کردن، اما امواتی که عاجزن تقیه لزومی نداره که. ولذا امام ابو جعفر، امام باقر میخواد این دعوای تقیه رو باطل کنه. ولذا هشام بن عبدالملک که او خلیفه زنده و احتمال اذیت هم ازش هست، ناسزا بهش میگه. خب اگه تقیه میکرد میترسید، بهش ناسزا نمیگفت. چطور کسی که زنده خلیفه عبدالملک بن مروان چرا نمیترسه؟ زنده نمیتونه بهش اذیت آزار برسونه؟
گفته بشه که ابو جعفر به خاطر خلیفه هشام ابوبکر و عمر رو تعریف میکنه. خب چطور خود هشام رو ثابت میکنه؟ اگه تغییر کنه راجع به خودش چیزی نمیگه. تازه خب این دلیل عقلی واضحیه، نه؟ خود کثیر النوا که راوی این حدیثه از اصحاب خالص امام باقره. چطور وقتی از نزدیکترین اصحاب خودش تغییر کنه و خلاف حقیقت رو بگه، خب نسبت به دیگران چی؟ خب این بیانگر اینه که تقیه مثل بقیه مبادئ ویرانگری است که باطنیه در لباس تشیع ساخته‌اند و با آن هم تشیع را ویران کردند و هم اسلام را آلوده کردند و هم جامعه را فاسد کردند، اخلاق را از بین بردند، مردانگی را از بین بردند، روباهانی شدند در لباس آدمیت. راجب رجعت جابر میگه که من به محمد ابن علی گفتم که آیا کسی از شما اهل بیت مرتکب گناهی میشه که شرکه؟ قال لا. گفتم که آیا کسی از اهل بیت از شما اقرار به رجعت داشت؟ گفت نه، نه شرک و نه رجعت. آیا کسی از اهل بیت از شما ابوبکر و عمر رو لعن میکرد؟ گفت که نه، اون دو رو دوست داشته باش و براشون طلب مغفرت کن. این قولش راجب ابوبکر و عمر، راجب رجعت، راجب شرک. ولذا جابر از محمد ابن علی نقل میکنه که بنو فاطمه، فرزندان فاطمه، همه اجماع کردند بر اینکه راجب ابوبکر و عمر بهترین اقوال رو بگویند. و همین جابر نقل میکنه که آیا کسی از شما ابوبکر و عمر رو بدگویی کرده؟ قال لا فاحبهما و تولهما و استغفر لهما. هرگز اون دو رو دوست داشته باش، ولایتشون رو داشته باش، براشون طلب مغفرت کن. آیا شیعیان امروزی که اونها رو سبشت کنند اینا شیعه باقرند، شیعه جعفرند یا شیعه ابن سبا و ابن سلول؟ هر کسی مواضع خودش تعیین میکنه. و سالم بن ابی حفصه روایت میکنه که من از ابو جعفر و جعفر راجب ابوبکر و عمر پرسیدم، گفت که تولهما و ابرأ من عدوهما، اونها رو دوست داشته باش و از دشمنانشون بیزاری کن، براءت بجو. فانهما کان امامی هدی، هر دوشون امام هدایت بودند. امام جعفر و امام باقر میگه امام هدایت بودند. شیطانهای امروز در لباس تشیع میگن نه آقا اینا جبت طاغوتن. در مساجد شرک و ضلالتشون نوشتن جبت طاغوت، در بتخانه هاشون. ابو سالم از بن ابی حفصه که از سران کسانی بود که از ابوبکر عمر بدگویی میکرد، میگفت که من پیش ابو جعفر رفتم و مریض بود و گفت که با من فکر میکردم اینو به خاطر من میگه، اللهم ای بار خدایا من ابوبکر و عمر را دوست دارم و ولایت اونها دارم. اللهم ای بار خدایا اگر در نفس من چیزی غیر از این هست شفاعت محمد را روز قیامت نصیب من نگردان. از این واضح تر
عمرو بن شمر از جابر نقل میکنه که محمد بن علی به من گفت، یعنی امام باقر، ای جابر، من شنیدم که اقوامی از عراق به زعم خودشون، یعنی مدعیانن، به زعم خودشون، اینجاست که من به آخوندهای شیعه میگم که مدعیان تشیع، یزعمون، اونا گمان میکنند که ما رو دوست دارند ولی از ابوبکر و عمر بدگویی میکنند، با گمان میکنند که من دستور دادم فابلغهم انی الی الله بریء منهم، من از اونها پیش خداوند بیزارم. یعنی امام باقر رضی الله تعالی عنه از همه شیعیانی که بغض ابوبکر و عمر داشته باشن بیزاره. امام باقری که تاریخ میشناسه اینه، اونی که خودشون درست کردن مثل بقیه شخصیت های اهل بیت همه عجوبه های دیگری هستند. بعدش میفرماید والذی نفس محمد بیده، قسم به خدایی که نفس من در دست اوست، اگر اینا در دست من بیان با خونشون به خدا نزدیک میشن. شفاعت محمد نصیب من نشه اگر من برای ابوبکر و عمر طلب استغفار نکنم و بر اونها رحمت نفرستم. دشمنان خدا از آن دو غافلند، یعنی کسانی را که بدگویی ابوبکر و عمر میکنن دشمنان خدا مینامه. امام باقر اینه، امام جعفر اینه. ولی برای اینا این مهم نیست که کی هست، برای اینا اینه که اونا چی میخوان، یزدگرد چی میخواد، شاگردان یزدگرد چی میخوان، مجوسان ولایت چی میخوان. این اسمها براشون ابزار دسته. بعدش در وقت دیگه میگه که راجب ابوبکر و عمر هر کسی که به اندازه خردل ایمان در دلش داشته باشه باید اونها رو دوست داشته باشه. مفهوم این ولایت چیست؟ ایجاد کنندش کیست؟ منزلتش، مقامش، موقعیتش چگونه است؟ اولین کسی که این توطئه ویرانگر را در داخل اسلام با لباس اسلام، با عبای اسلام، با نام اسلام ریخت خاخامی بود به نام عبدالله ابن سبع، مشهور به ابن سودا، و او اولین کسی است که در میان مسلمین این شایعه رو ایجاد کرد که رهبری مسلمانان، خلافت مسلمانان، امامت مسلمانان باید وصیت از طرف پیامبر باشه، همچنان که در دین سابق خودش که قبلا خودش یهودی بود و اومد تظاهر به اسلام کرد گفته بود که در اونجا هم همین ادعا را مطرح کرده بود که وصایت در دین بنی اسرائیل حکومت از آن آل هارون و بس. اونجا چون طرفی نبست و نتیجه ای نگرفت، اومد اینجا که همان بازی ملک شاول، خاخام شاول یا پولس که تظاهر به مسیحیت کرد، با وجودی که یکی از دشمنترین افراد حضرت مسیح بود، در اومد و با تظاهر به مسیحیت و غلو درباره حضرت مسیح علیه السلام دین مسیح را به کلی عوض کرد. و اینجا اومد که همین
اینجا هم نقشه بر این بود که با وحی محمدی، با شرع محمدی علیه السلام همون بازی صورت بگیرد. وقت اون نرسیده که دانشمندان ما، متفکران ما، مصلحان ما، تحصیل کردگان ما به جای فریب ملت و یا گرفتن عصا از وسط و نفاق و دورنگی از یک طرف و یا به جای فریب دیگر یعنی اسلام ستیزی و نشوندن خفا و سغرات و بغرات و خاخام مارکس و غیره، این مطلب اساسی رو آیا حق ملت نیست برگردن تحصیل کردگان که اصل این ولایت را بعد از 27 سال از این انقلاب سیاه و بعد از 500 سال از اون توطئه سیاهتر بشناسند؟ کتب امام تراشان به این موضوع خیلی صریح و روشن اعتراف کرده و از اون جمله کشی که از کتب رجال امامیه هست، صفحه 108-109، قمی در مقالات الفرق صفحه 20، نوبختی فرق و شیعه صفحه 22 و چندین مطلب منبع دیگه میگن که اولین کسی که قائل به امامت منسوب به علی شد علیه السلام و براءت از دشمنانش نمود. به قول ایشون البته علی دشمنی نداشت، دشمنانش همین ها بودند که اندیشه ها رو ساختند و اونها رو تکفیر کرد. همین عبدالله ابن سبع یمنی مشهور به ابن سودا بود و ابن بابوه قومی وقتی که در قرن 4 عقاید امامیه رو می‌نویسه میگه که اونها معتقدند که هر نبی وصی داره، هر نبی وصی داره و به امر خداوند به او وصیت کرده که حکومت از آن توست و مدعی میشه که عدد اوصیا بیشتر از 100,000 وصیه، 124,000 وصیه. اینو عقاید صدوق در صفحه 106 هم نقل میکنه و مجلسی در اخبار خودش مدعی میشه که علی آخرین اوصیاه. و مجلسی در اخبار خودش مدعی میشه که علی آخرین اوصیاه. 39-342 و در بعضی از عناوین کتابش میاد که امامت
عهد و پیمانی است از خداوند که از یکی به دیگه منتقل بشه، از یک امام به امام دیگه. و بقیه امام تراشان همه مدعی شدند که شخص امام نباید از طرف مردم انتخاب بشه، بلکه باید خداوند هم بایست ایجاد کرده اند، خداوند باید اونو مشخص کنه. و محمد حسین کاشف الغطا، یکی از مراجع معاصر که همون مکشوف الغطاه که فتواشو به خاطر چند لیره انگلیسی عوض کرد و بر ضد عثمانیان شد، اونها به 400 لیره دادن، فتوا داد. بعد انگلیسی ها پول بیشتری دادن، فتواشو عوض کرد. میگه که امامت منصبی است الهی مثل نبوت. امامت منصبی است الهی مثل نبوت. و همچنان که خداوند هر کسی رو که بخواهد برای نبوت و رسالت انتخاب میکند و او را با معجزه ها تأیید میکند، و هاکذا امام نیز انتخابش از طرف خداونده و به پیامبر دستور میده که برای مردم بعد از خودش ائمه رو تعیین کنه. اصل شیعه و اصولها، صفحه 58. اینها اسلام ستیزان وقتی درباره پیغمبر خدا علیه السلام بد میگویند با آیات قرآن بازی میکنند و پیروانشان و شبیهانشان و نوکرانشان در داخل اسلام در لباس ولایت، سردستگان رافضیان، سردستگان باطنیان، سردستگان شعوبیه، با اصحاب پیغمبر همین کار را میکنن. قرآن به همه اینها میگه که ای مردم، وقتی شما میبینید در یک برنامه، در یک تلویزیون، در یک منبر، در یک مسجد، در یک محفل آیه های خداوند باش بازی میشه، چه بازی بدتر و رسواتر از بازی امام تراشان با قرآن، از بازی باطنیه در قرآن، از بازی رافضه در قرآن. فلا تقعدوا معهم، باشون ننشینید، به حرفشون گوش ندهید. این تحقیق نیست. تحقیق اونه که شما وسایل تحقیق رو داشته باشید، بعد بروید سراغ موضوع، نه اینکه هر غذای مسمومی را بخورید که فکر کنید ما میخوایم بچشیم. و همچنان که بر علما چه بسا که واجب باشه که برای رد اراجیف تحریفگران و مزوران سخنانشون را بشنوند و اونها رد کنند، برای عموم مردم این کار بسیار خطرناکه، برای اینها مثل جادوگران، مثل ساحران، مثل هیپنوتیزم کنندگانی میمونند که هم با تاریخ بازی میکنند و هم با قرآن بازی میکنند و هم با اسلام بازی میکنند. بازیگران ادیان سابق هستند که در داخل اسلام در لباس باطنیه و رافضیگری و با ادعای تشیع همون بازی ها را که اونها با کتاب خود کرده اند، اینها با کتاب ما میکنند، آن هم به نام اسلام راستین. ولذا قرآن میفرماید فلا تقعدوا معهم،
بهشون اهمیت ندهید. حتی یخوضوا فی حدیث غیره، تا به حرف دیگری بپردازن. انکم، اگه این کارو نکردید، انکم اذا مثلهم، شما مثل اونها هستید، سیاهی لشکر نشوید. سیاهی لشکر منافقان، تقیه پیشگان نشوید. ان الله جامع المنافقین والکافرین فی جهنم جمیعا، خداوند کافران و منافقان را همگی با هم در جهنم جمع می کند. این آیه 140 سوره شریفه نساء. فرماید قل یا اهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. ای اهل کتاب، در دین خود غلو نکنید، افراط نگویید، امام تراشی نکنید، وصایت تراشی نکنید، حرف موسی را تحریف نکنید یا حرف عیسی را بشنوید. غلو نکنید. خلاصه که دین از غلو و افراط یعنی نیایید اهوای خودتون را، خواسته های خودتون را از کتابتون در بیارید، موهومات خودتون را به زور سنبه، به زور تحریف، به زور باطنیگری، به زور روایت تراشی از قرآن در بیارید. قرآن کتاب روشنی است. کتاب هایی که خداوند فرستاده از آسمان، چه تورات چه انجیل که واضح بودن، بعدها همین هایی که امروز در اسلام در لباس رافضیگری با قرآنی کار میکنند، اونها با همین روش ها کتاب های خودشون را تحریف کردند. دقیقا با همین روش ها. لا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا، از هواهای اقوامی که گمراه شدند در گذشته من قبل، از هواهای اونا پیروی نکنید. و اضلوا کثیرا، و بسیاری را هم گمراه کردند. و ضلوا عن سواء السبیل، و از راه راست گمراه شدند، منحرف شدند. قرآن کتابی واضح. اگر این اراجیف و موهوماتی را که روباهیت نامحترم ولایت تراش یا شکنجهگر زندان اوین یا بقیه همپالکی هاشون میگویند راست می بود، یک آیه روشن بدون تأویل و تفسیرهای آبکی و علکی، مثل این که برای وضوع آیه داریم، برای حج آیه داریم، برای زکات آیه داریم، راجب قرآن، راجب ولایت من درآوردی اینها، راجب امامت من درآوردی اینها آیه نازل میشد. وقتی که چون این آیه ای نیست، دلیل بر اینه که حرفاشون دروغه. قرآن آمر زاجر صامت ناطق حجة الله على خلقه. عجیبه، سخن عجیبیه. قرآن امر کننده و بازدارنده، امر میکنه نهی میکنه، این کارو بکن این کارو نکن. کل دین در این دو کلمه خلاصه میشه. کل فرامین خداوند
این عمل رو انجام بدهید، این عمل رو انجام ندهید. خاموش گویاست. قرآن حجت خدا بر خلق خداست. اینو میخوام بگم. وقتی علی میفرماید قرآن حجت خدا بر خلق خداست و نمیگوید من حجت خدا هستم. امروز هر کره آخوندی شده حجت خدا، حجت الاسلام، حجت خدا، حجت زمین. یک نیمچه آیه بر حجت بودن خود، بر حجت بودن خودشون ندارن. بر اون حجت بزرگشون که تو ته چه رفته. اینا بازی نیست. چیه؟ علی میگوید قرآن فالقرآن و امر زاجر حجت الله علی خلقه. نگفته حجت من اون امام زمانی است که چی از نخود کشمش درستش کردن. اینا نگفت. آقایون قرآن مراجعه بکنید، اونجایی که حرف از اینا اهانت نیست. اینا کسی که 5 قرن بیداره یه خورده تکون دادنشه که آقا بیدار شو، تازه بیدارم نشی به ضرر خودت، به ما چی؟ و اونجایی که در قرآن کریم بقیت الله میگه از نخود کشمش داره حرف میزنه، از ترازو حرف میزنه. آقا چیزی که میفروشید یه خود بیشتر بذاری، این پیش خدا باقی میمونه بر شما. این بقیه در نزد خداونده. از این نخود کشمش اومدن امام زمانی درست کردن که همه صفات خدا رو بهش دادن. اینا باطنیگری نیست، اینا تحریف نیست، اینا پیروی هوا و هوس نیست، اینها شامل آیه قرآنی که الان خدمتون خوندم نمیشه. دوباره قرآن در سوره 165 سوره نساء، آیه 165 سوره نساء حجت رو دوباره به اتمام رسونده. میفرماد رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل. رسولانی هستند بشارت میدهند، انذار میدهند، مؤمنان را بشارت به جنت میدهند، کافران و منافقان را هشدار از آتش میدهند. لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، تا اینکه بعد از رسولان حجتی برای مردم نباشد. از این واضح‌تر چه بگه آقا؟ بر نفی این حجت های دروغین، بر نفی امامت، بر نفی وصایت، بر نفی حجت ته چه رفته، بر نفی امام زمان. همین آیه خیلی روشن و واضحه که آقا بعد از رسولان کسی حجت نیست. حجت در عمل رسولانه، حجت در گفته رسولانه، حجت در کلام رسولانه فقط. آقا هر کی به گفت علی بعد از پیغمبر حجت، نمیدونم عمر حجت، نمیدونم امام زمان حجت، نمیدونم فلان حجت. آقا قرآن صریحش میگه آقا بعد از پیغمبران کسی حجت نیست. و لذا علی میفرماید همش استشهادش از قرآن، نه از خودش، نه از خودش. قرآن امر کننده و نهی کننده نگفت منم امر کننده، منم آمر، منم ناهی، منم آسمان فوت کنم باد میبره. اینو نگفت. منم علم اولین دارم، منم علم آخرین دارم. این منها را پوفیوزهای بعدی درست کردن، مخصوص از صفویه بعد و حتی در زمان آل بویه این مقداری درست شد. علی کرم الله وجهه و رضی الله عنه بسی برتر از این خودستایی هاست. اخذ علیه میثاقهم، نگفت که مردم را راجع به من میثاق گرفته، به من ولایت داده، قدیر خون به من داده. اینو نگفت. گفت که باره قرآن از اونها
میثاق گرفته، عهد گرفته، پیمان گرفته. وارتهن علیهم انفسهم، و اونها را به قرآن پایبند ساخته. خب نگفت که قرآن فهمیده نمیشه، طوری که سردسته باطنیه امروز به نام خمینی این ادعا را کرد و شاگردانش هنوز در همین محور میچرخند. این حرف رو نزد. و بعدش وقد فرغ الى الخلق من احکام الهدی به، و خداوند نورش را کامل نمود و ببخشید اتم نوره و اکرم به دینه. خداوند نورش را با قرآن کامل کرد. نگفت با من، نگفت با آل بیت من، نگفت با آل بیت امویان، نگفت با آل بیت عباسیان، نگفت با آل بیت هاشمیان. این تخم مقدس بازی از اسلام نیست. این اسپرم بازی از اسلام نیست. این خانواده پرستیدن و خانواده بازی از اسلام نیست. علی بسی برتر از اینه. این پارتی بازی های دینی از اسلام نیست. اینها مال ادیان پیشینه. اینها مال کسانی است که قائل به فره ایزدی بودند، قائل به تخم مقدس بودند. اسلام اومد این تخم مخمر رو برداره، بگه الناس سواسیون کاسنان المشت، مردم مثل دانهای شانه با هم دیگه مساویان. لا فضل لعربی ولا عجمی ولا عجمی على عربی الا بالتقوى. هیچ فضیلتی بر کسی از عرب بر عجم یا از عجم بر عرب نیست مگر با تقوا. آقا چطور همه احکام خداوند در قرآن جمع کرده گرد آورده، یک آیه صریح راجب امامت نداره، راجب اسمت نداره، راجب ولایت نداره، راجب 12 امام نداره، راجب تمام بافته ها و بدعت ها و زلالت هایی که امام تراشان را از بقیه مسلمانان جدا میکنه حرفی نداره، مگر با تحریف، مگر با تفسیر باطنی، مگر با جنگ دادن آیه ها با هم، مگر با زور روایت ها، روایت مجعول، روایت تراشیده شده. علی راست میگوید یا علی پرستان؟ علی راست میگوید یا رافضیان؟ علی راست میگوید یا مدعیان تشیع؟ علی راست میگوید یا غلات مدعی تشیع؟ کی راست میگوید؟ علی سخنش واضحه، قرآن سخنش واضحه. ولذا میگه نه آقا، هر که ادعا کنه قرآن قابل فهمه غرق در جهله، بلکه قرآن کمرشون رو شکسته. در حالی که همه احکام هدایت را وقد فرغ الى الخلق من احکام الهدی به، در حالی که همه احکام هدایت را در قرآن گرد آورد، جمع کرد، پیامبرش را به سوی خود بازگردان. از این واضح‌تر چه بگی؟ بدون امامت، بدون حجت بقیت الله نخود کشمشی، بدون امامت انگشتری، از یک انگشتر نخود کشمش حجت زمان میسازند. ساحرتر از اینها دیده اید؟ هیپنوتیزم کننده تر، کذابتر از اینها دیده اید؟ خب این جمله اخیر حضرت علی توجه فرمایید. پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از آن که همه احکام اسلام در قرآن جمع آوری شده بود وفات کرد. یعنی چی؟ یعنی قرآن کتاب کاملیه. یعنی بعد از قرآن کسی نمیتونه قانون وضع کنه سر خودش. دیگه نیازی به تحریر الوسیله ها نیست. دیگه نیازی به توضیح المسائل های هر مرجعی نیست که مردم را مثل بز مقلد خود بکنند. امروز آنچه در ایران حکومت میکنه، ای ملت محترم، ای مردم، قرآن نیست، کتاب تحریر الوسیله خمینی هندیزادی است که هم پدرش و هم جدش فراماسورهایی بودند که از طرف شرکت هند شرقی به ایران فرستاده شدند. اینه که ایران برباد کرده.
اینه که کشور رو رسوا کرده. تازه اینها مدعی هستند که مذهبشون معصومه، پس دینه، پس مذهب نیست. خب اگر دینه چرا 300 خورده فرقه شده؟ شما که با 4 فرقه ایراد میگیرید، اونم فرقه نیستند و مذهبن که نمیگن ما معصومیم. میگن آقا این برداشت ما از اسلامه. اما شما که ادعا میکنید که مذهبتون معصومه، قول خدا و رسوله، قول معصومه، چرا این همه فرقه تقسیم شدید؟ ادعایتون که مذهبتون معصومه دروغه، ولی 100 فرقه تقسیم نمیشید، 300 فرقه تقسیم نمیشید، فتحیه و ناووسیه و امامیه و اثناعشریه و نمیدونم 4 امامی و 8 امامی و زیدی و بعد از به خدمت شما ناووسی و فتحی و حروفی و قرامته و قرمتی و فاطمی و همینجور برو در بازه، درزی و نمیدونم علوی و نصیری و همینجوری برو جلو، آخرینش بهاییه. بلکه یه دکونه، یه سوپرمارکته، یک دکون سیاسی، یک سوپرمارکت سیاسی، یک بانک سیاسیه، ولی به نامی اهل بیت علیهم السلام درست شده. مشکل اینجاست، جاهلانشون نمیفهمند، سینه زنانشون، زنجیر بزنانشون نمیفهمند، بزرگانشون میفهمند، اینا رو با ریموت کنترل به کار میگیرن. دوباره ببینیم حضرت علی کرم الله وجهه. این موضوع رو که نقل کردم از جلد 10 صفحه 115 شرح ابن ابی الحدید بود. دوباره در جلد 10 صفحه 31 میفرماید قرآن، راجع به قرآن، فإن الله سبحانه لم يعظ أحدا بمثل هذا القرآن فإنه حبل الله المتين. قرآن حبل الله المتين، ریسمان و حکم خدای. نمیگه من خودم، نمیگه من و آل بیتم. خب آیا شما از دهان روباهان ولایت تراش چی میشنوید؟ بشر رو به جای منهج ننشوندن، مرده ها رو به جای کلام خدا ننشوندن، مرده ها رو به جای کلام خداوند که صفت خداونده ننشوندن. و سببه الامین حبل الله المتین، و سبب امین خداوند قرآنه. دوباره فإن الله سبحانه، خداوند سبحانه هیچ کسی رو به چیزی مثل این قرآن پند نداده. روزه ها پس چیه؟ زنجیرزنی ها پس چیه؟ نوح خانی ها پس چیه؟ آیا این سربازان ابلیس وقتی که قرآن میخونند یک بار شما دیدید اشکی تو چشمشون بیاد؟ حتی به دروغ. اما وقتی که نوح میخونند شیطان داغشون میکنه. چرا؟ برای که این اهل قرآن نیستن، اهل روزه هن، اهل مفاتیح هن. و فیه ربیع القلب، و بهار دلها و سر چشمه دانش است. ربیع القلب و یا ربیع العلم. و مال القلب جلاء غیره. به به، چه سخن زیبایی است. و جز قرآن هیچ چیزی قلب و جلا نمیده، روشن نمیکنه. آیا شما از
امام پرستان قرآن بیشتر میشنوید یا روایت های دروغین یا روزه ها یا نوحه ها، حتی در تلویزیون هاشون، در تلویزیون های شرک آلودشون چی رو بیشتر میشنوید؟ بعد میفرماد مع انه قد ذهب المتذكرون و بقی الناسون او المتناسون، بیاران پیغمبر میگه، به رفقای خودش میگه، به امثال ابو بکر و عمر و عثمان و سعد و سعید و عبدالله و ابن عباس، امثالشون میگه. ابن عباس که البته در این موقع فکر کنم زنده بوده. خب میگه پندپذیران رفتند و فراموشکاران مانده اند. پس هرگاه خیری دیدید مردم را در آن یاری کنید و اگر شری دیدید از آن دور شوید. چه شرارت هایی بالاتر از تحریف دین، از تحریف قرآن، از بازی با قرآن در این تلویزیون های اطلاعاتی که اینجا و اونجا اعلام کرده. چون که پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفت ای فرزند آدم نیکی کن و کار بد را رها کن. در این جملهش میاندیشیم. اینو در جلد 10 صفحه 18 خطبه 177 یا نامه 177. واعلموا ان هذا القرآن هو الناصح الذي لا يغش. بدونید که قرآن نصیحت کننده است، اندرزگویی است که فریب نمیده، مثل خمینی رفتار نمیکنه. در فرانسه یه چیز میگه، در ایران میاد چیز دیگه میگه، تغییر نمیکنه. مثل همپالاکی هاش نیست، مثل اینایی نیست که نهضت دینشون تغییر. از یه طرف میگن ابوبکر و عمر یهودی بودن، از طرف دیگه برادران اهل سنت. مثل که شکنجهگر زندان ایمی میگه، روباه زنجان. اینجوری حرف نمیزنن. یه قرآن اندرزگویی است که فریب نمیده، راهنمایی است که انسان گمراه نمیکنه. مثل تلویزیون‌های اطلاعاتی، مثل روزخونها، مثل زنجیرزنها، 50 تا تلویزیون به زبانهای متعدد راه افتاده بر گمراه کردن مردم. کاری که اسرائیل در ظرف 50 سال نتونسته بکنه، اینک مدعیان ولایت انجام خواهند داد. گوینده است که دروغ نمیگوید، مثل آخوند رافضی نیست. هر کس با این قرآن هم نشینی کند. آیا شما دست اینها قرآن میبینید یا مفاتیح میبینید یا روزه میبینید؟ هر کس با این قرآن هم نشینی کند در حالی بلند میشود که یا به او افزوده شده، یعنی به دینش افزوده شده، یا از او کاسته شده، یا به هدایتش افزوده میشه، یا از نابینایی جهلش کاسته میشه. و بدانید آقا این همون قرآنیه که دست مردم هست، قرآن دیگه نداریم. نگفته قرآنی که پیش امام زمانه، پیش که امام زمان کشککی که یه مشت کشک و یه مشت نخود کشمش درستش کردن. شما نگاه کنید که چه کلاهایی بر سر مردم گذاشتن در ظرف 1000 سال، بخصوص در ظرف 500 سال اخیر بعد از صفویه. هر کس که قرآن را داشته باشه فقیر نیست و هر کس که قرآن را نداشته باشه توانگر نیست. آیا امروز در تمام جهان تشیع یک نفر مرجع که حافظ قرآن باشه هست؟ حافظ قرآن. این دلیل چیه؟ چرا قرآن اینقدر در میان شیعیان غریب و مظلومه که در میان هیچ ملت و مذهبی نیست؟ برای که اینها خودشون نیازی به قرآن نمیبینن، برای که به قرآن باور ندارن. در میان مردم میگن اینطوری، دروغ میگوین. گذشتگانشون که کلی قائل به تحریف بودن، الان علنا نمیگن، ولی با این روایت، با این هزاران روایت چیکار میکنن؟
سی ساله که این جمهوری ابلیسی برپاست. آیا نتونستن به یک مرجع بگن که بابا برای که این آر دور کنید، مرجع میگم نمیگم یه پسر بچه، برای که این آر دور کنید بابا قرآن حفظ کنید، شرکت کنید در مسابقات جهانی، تا حداقل بگن که فلان مرجع شیعه حافظ قرآنه. برای که اینا میدانشون میدان دیگری است. بعد میفرماید پس بیماری هایتان را با آن شفا بخشید، با خواندن قرآن. یعنی چطوری؟ یعنی بیماری های شرک و بیماری های ضلالت و بیماری های روانی رو، بیماری که سبب امراض قلب میشه، بیماری روحی رو با دانش قرآن، با علم قرآن، با فهم قرآن. خرافات همش مرضه، بدعت ها همش مرضه. و چه بدعتی بالاتر و چه خرافه بالاتر از امام زمان و از امامت و وصایت و خرافاتی که باطنیه در لباس تشیع وارد تشیع کردند. چه خرافاتی بالاتر از این؟ پس بیماری هایتان را یعنی با قرآن شفا بخشید. و برای رفع بدبختی ها از آن کمک بگیرید. نگفتی بری سر قبرها بری زنجیر بزنی، بری بارگاه درست کنی، بری گنبد درست کنی. اینا دکونه، اینا بانکه، اینا سوپرمارکته. کدوم سوپرمارکت اینقدر درآمد داره؟ نه سیفوی اینقدر درآمد داره، نه مارک اسپنسر، نه هیچ سوپرمارکت اینقدر درآمد نداره. ولذا اینا جنگشون بین خودشون بر سر گنبدها و بارگاه هاست به این خاطره. پس با قرآن نه، بله، از خدا بخواهید با قرآن. نگفت با ولایت، نگفت با امامت، نگفت با خود من، نگفت با خانواده من. تازه همین که پیغمبر علیه السلام و آله در لباس اهل بیت درست کرده. قرآن سراسر ضد بت پرستی است و سراسر ضد تشیع و خرافه هایی که به نام تشیع ساخته شده. لیکن دل روشن میخواهد و فکر آزاد. دیگر آن زمانی که شد تیر شب، نمازی بخوانید بر امر رب. باز همش تکه بر نمازه. نمازی که در میان مسلمانان عموما و در میان شیعیان خصوصا چنان غریب شده که 5 وقت بسیارشون کوتاهی میکنن در نماز خوندن. دیگر آن زمانی که شد تیر شب، نمازی بخوانید بر امر رب، که پوشانده گردد عملهای سست به اعمال نیک و صلاح و درست. که این است اندرز بر اهل ذکر، نه که اندرز خداوند نمازه. اندرز امام تراشان مشرک تبدیل کردن ماه محرم به ماه جاهلیت، به ماه خودسوزی، به ماه آتش پرستی، به ماه امام پرستی، همه چیز جز توحید. باز خود را اینا تابع اهل بیت میدانند که این است اندرز بر اهل ذکر، بر آنها که دارند عقلی و فکر.
در آیه قبل فرمود که ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. اینجا می فرماد و اقم الصلاة، نماز بپادار، به ظالمان تکیه ندید که آتش به سراغتان میاد و شما غیر از خداوند هیچ اولیایی ندارید. اگر چنین کردید ثم لا تنصرون، یاری نمیشید. یعنی به غیر خدا تکیه دادید، چه امام باشه، چه معموم باشه، چه امام رضا باشه، چه امام علی باشه، چه ابوالفضل باشه، چه پیر و غوث و قطب و قلندر مدعیان تصوف باشه، خداوند میگه به هیچ کدوم اینا تکیه ندید. که راست میگوید؟ حتی پیغمبر که سرور بشریت است او را نخوانید، خدا را بخوانید. پیغمبر اومده شما را به خدا برسونه، نه اینکه خودپرستی کنه. نعوذ بالله، خاکم بدهن. و اقم الصلاة، نماز بپادار. یعنی چی؟ یعنی این ذکر با فعالیت، با نشاط باید باشه. انسان یه قوه محرکه داره. خداوند جل جلاله در انسان یه نیروی محرکه گذاشته از خلال شهوت‌های متعدد. این شهوت‌ها مثل موتور انسان میمونه، انسان رو به حرکت در میاره. لیکن انسان با تحرک این شهوت‌ها، این نیازها، این نیروی محرکه انسان در دایره شرع، در راهی که خدا گفته، میتونه اینا رو، شهوت‌ها راه بهشت باشه، به شرطی که در دایره شرع باشه. ولذا اگر خداوند جل جلاله و عم نواله در نفس من و شما شهوت نمیذاشت، این نیروی محرکه رو نمیذاشت، این نیازها رو نمیذاشت، نه بهشتی میبود نه آتشی. انسان حرکت میکنه برای اینکه نیازهاشو برطرف کنه، این خواهشهاشو، این شهوتهاشو. ولذا انسان یه موجود جامد نیست، متحرکه. چی به حرکتش در میاره؟ نیاز، شهوت، خواست. اینجا خداوند میفرماید که در آیه قبل فرمود که به ظالمان تکیه ندید. در 2 جلسه مفصل توضیح داده شد. یعنی چی؟ به کسانی که ظلم میکنند اعتماد نکنید. اگر اعتماد کردید دچار آتش میشید. شما غیر از خداوند هیچ اولیایی ندارید. اگر چنین کردید نصرت نمیشید. خداوند میگه اگه به امام رضا یا به غیر امام رضا تکیه دادید نصرت نمیشید. شیعه میگه بدون امام رضا، بدون علی، اصلا خدا نیست. کلیپاش هم خدمتتون نشون دادم. خداوند میگه یاری نمیشید. اینا میگن نه روده شفا میده، گرده شفا میده. چرا یه مرجع رو شفا نمیده؟ فقط عوام کل انعامه که به دروغ مغزشو بازی کنند بگن ما رو شفا داده، با تبلیغات، با هوچیگری ها، با عوام فریبی ها. هر چی شفا مفاهم میشنید دروغه، باور نکنید. ولذا برپا داشتن نماز معنیش نیست که نماز بخونید. معنیش اینه که برای این نماز آمادگی بکنید. اول آمادگی بکن، همچنان که برای برپا داشتن ساختمان همه این آمادگی ها را کردید، برای برپا داشتن ارتباط با خداوند آمادگی کن. آیا هر انسانی که وارد سالن امتحان بشه امتحان میده؟ نه. ممکنه فراش هم وارد سالن امتحان بشه. لیکن باید برای قبل داخل شدن به سالن امتحان باید آمادگی بکنید. و تفاوت بزرگی هست بین که شما وضو بگیرید و بلند شید برای نماز، لیکن مخالفاتی هست، تقصیراتی هست.
حب دنیا هست، حب شهوت ها هست، غوطه ور شدن در شهوت هاست. همه این حالت ها نمیذاره که صاحبش نماز رو برپا داره، نمازی رو که خدا میخواد. ولذا خداوند بر من شما دستور نداد که نماز بخوانیم، بلکه فرموده نماز برپا دارید. یعنی چی؟ اینا خیلی دقیقه، توجه فرمایید. یعنی که قبل از که نماز هم برپا دارید، بر امر خدا مستقیم باشید تا اینکه بتونید نماز بخونید. وقتی بر امر خدا مستقیم شدید، تونستی با خداوند ارتباط برقرار کنید. برای که همه گناهان یک حجاب بین انسان و بین خداوند. ولذا انسان باید قبل از که نماز بخونه باید عمل نیک انجام بده، باید ملتزم به شرع باشه در همه کارهاش تا اینکه بتونه ارتباط لازم با خدا رو برقرار کنه. باید وقاف به حدود خداوند باشه تا بتونه نماز بخونه. باید منضبط به احکام شرع خدا باشه تا اینکه بتونه این ارتباط با خدا برقرار کنه. ولذا نماز تنها این نیست که شما در مسجد وایسید نماز بخونید، در گوشه خانت وایسید نماز بخونید، دستاتو بلند کنید، فاتحه رو بخونید، رکوع، سجود. اما نفس در جای دیگری، در لهو و لعب، غرق در مشکلات دنیاست، غرق در شهوت‌های دنیاست. این نماز نیست، این حرکات نمازه. ولذا نماز رو باید برپا داشت. قبل از داخل شدن به نماز باید آمادگی کرد. اون آمادگی از استقامت شروع میشه، با طهارت، با نقاوت، با عمل نیک، با عمل خوب. قبل از همه اینها با توحید. اگر چنین بودید نماز رو به پا داشتید. نه اینکه شرک بورزی و نماز بخونید، برید سر قبر نماز بخونید، صیغه بکنید نماز بخونید، دزدی بکنید نماز بخونید، رشوه بگیرید نماز بخونید. اینا نماز نیست، اینا بازی با دینه. دنیا پرستان، اهل دنیا، ارتباطشون، اتصالشون با امثال خودشونه، با بزرگان. مرده پرستان ارتباطشون با مردگانه، با مردگان راز نیاز میکنن. دنیا پرستان با امثال خودشون. اهل توحید و اهل آخرت با خداوندشون راز نیاز میکنن. با این مقدماتی که عرض کردم. نفس همچنان که عرض شد درش حرکت و جنبش هست، یک دینامیک داره. همیشه به طرف میل هایی که خداوند درش کاشته، به طرف رغبت هایی که درش کاشته حرکت میکنه. در این جنب و جوش، در این راه، یا به اهل دنیا ارتباط برقرار کنه، تملق کنه، خدمات مهمی براشون انجام بده تا اینکه قبولش کنن، تا اینکه اعمالش رو به درباره خودشون عرضه کنن. این اهل دنیان. مرده پرستان، دوباره عرض میکنم، قبر پرستان، قبوریون، مشرکان با مرده هاشون راز نیاز میکنن که در واقع خسارت دنیا و آخر هستن، چون مردگان جواب نمیدن. شیطان اونها را به خود مشغول میکنه با اوهام. اما وقتی شما با خدا تماس میگیرید، با خالقت، با مالکت، با رازقت، یه سعادتی در دنیا بهت میده که تمام شدنی نیست و سعادت دیگه در آخرت در انتظارته.
ولذا میفرمود ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار. به ظالمان تکیه ندید، به ظالمان اعتماد نکنید که دچار آتش میشید. شما پروردگاری غیر از خداوند ندارید، مشکل گشایی غیر از خداوند ندارید، اولیایی غیر از خداوند ندارید. اگر چنین کردید نصرت نمیشید. و اقم الصلاة، نماز بپادار. تو شایسته اینید که با خدایت ارتباط برقرار کنید ای انسان، ای مؤمن، ای موحد. این شایستگی رو خداوند بهت داده. خلقت لك ما فی السماوات والارض فلا تتعب. ای انسان، من آنچه در میان آسمان ها و زمین است برای تو خلق کردم، آفریدم. خودتو به زحمت نینداز. و خلقتك من اجلی فلا تلعب. تو را به خاطر خودم خلق کردم، بازی نکن. قبر پرستی بازی است، شهوت پرستی بازی است، دنیا پرستی بازی است. این قسمت آیه برداشت های متفاوتی دارند که همه در یک راستاست، اختلاف تنوعه. بعضی ها گفتن دو طرف روز نماز فجر و نماز ظهر و عصر، اون اول روز، اینا آخر روزن. این سه وقت دو طرف روزه. و زلفا من اللیل، نزدیکی های شب، مغرب و عشاء. زلفا یعنی ساعت های نزدیک به هم. از زلف به چیز متقارب گفته میشه، به چیز نزدیک گفته میشه. مشرکان چه میگن؟ ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. مشرکان قدیم میگفتن ما این بت‌ها رو نمیپرستیم مگر بر اینکه ما رو به خدا نزدیکتر کنند. همچنان که مشرکان امروز میگن که ما امام ها رو نمیخونیم مگر اینکه ما رو به خدا نزدیک کنند، ما لیاقت نداریم. سوپر مشرکانشون میگن که نه خیر، خود امام ها روزی میدن، خود امام ها همه کارن. به قول خامنه‌ای سوپر مشرک، خود امام ها فرماندهان هستی هستند. و اصل تشیع اینه، از خمینی تا کلینی. و هیچ این قلوب ها از کلیسا و کنیست سرایت کرده به شاگردانشون. هیچ ربطی والله بالله تالله هیچ ربطی به اهل بیت نداره. اهل بیت پیغمبر علیه السلام سنی ترین سنیان بودن. اگه امروز می بودن وهابی ترین وهابیان بهشون گفته میشد، سلفی ترین سلفیان بهشون گفته میشد. عاشقان سنت پیغمبر بودن مثل بقیه مسلمانان. اهل سنت و جماعت بودن. شیعه از اونها چیز دیگه درست کرده به خاطر منافع دنیویش. این معنی اول طرفین نهاره. معنی دومش بنا برداشت بعضی از اهل علم نماز فجر و نماز عصر. حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما آگاه شد که میخواد به دعوت کوفیان استجابت کنه. نامه‌ای به ابن عباس نوشت، شیخ بنی هاشم در زمان خودش و عالمترین فرد مسلمان که باقی مونده از صحابه پیغمبر. نامه ای نوشته، بهش گفت که من گمان میکنم که اشخاصی از مشرق به سوی حسین اومدن
و به او وعده خلافت دادند. و تو هم ای ابن عباس با نسبت به اونها با تجربه هستید و اونها را میشناسید. اگر چنین کاری کرده حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما، قطع صله رحم کرده که ما هم خویشاوندند، همشون از قریشند و تو ابن عباس رهبر این خانواده هستید و بزرگتر این خانواده هستید. سعی کن که حسین را از تفرقه باز دارید. و این ابیات رو به عربی هم به حاکم مکه و مدینه نوشت که ای حسین، بین من و بین تو الله هست و صله رحم. ای قوم ما، جنگ و پا نکنید، به ریسمان صلح چنگ بزنید، انقلاب نکنید که جنگ پیشینیان را مغرور کرد و امتهایی به وسیله جنگ از بین رفتند و هاکذا شعر براش نوشت. ابن عباس به یزید نوشت که من امیدوارم که خروج حسین به خاطر چیزی نباشه که شما ازت بدت بیاد و من از نصیحت کوتاهی نخواهم کرد. از اون چه که وحدت کلمه رو ایجاد بکنه و از شورش جلوگیری کنه کوتاهی نخواهم کرد. اینو سیر اعلام نبلا جلد 3 صفحه 304 میاره. چون دانستن بدون عمل سفسطه ای بیش نیست. عالم بی عمل زنبور بی عسل. لما تقولون ما لا تفعلون یا ایها الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. ای کسانی که ایمان آورده اید، آواضح باشید چون این کاری نکنید. چرا میگویید چیزی که بهش عمل نمی کنید؟ اگر اونهایی که ایمان ندارند سفسطه میبافند و بر اینقدر شعور اجتماعی حداقل ندارند، بگذاریم از شعور سیاسی، در یک لحظه قبل دیدیم که در برنامهشان بر محمد و آل محمد لعنت میفرستادند. این سفیهان میخوان بر کشور حکومت کنند مگر لعنت ها و نفرین ها و بدگویی هایی که رژیم انجام میده چه در میدان تئوری و چه در میدان عمل کافی نیست؟ آیا پندارنیک همینه؟ آیا ایمان به اوستا که قبلا هم ادعاشو میکردن، مدعیان اوستا رو میگم، ولی من مطمئنم که یک انسان مؤمن از هر دینی که باشه به چنین زشتگویی هایی دست نمیزنه. آیا مهرورزی هایی که این آقایان مدعیش هستند با مهرورزی آقای احمدی نژاد چه فرقی داره؟ اینا هنوز به کاری نرسیدن، به جایی نرسیدن، سب و شتمشون دنیا رو پر کرده. آیا همین مدعیان نبودند که قبلا هم بر اریکه قدرت بودند و پنداراهای نیک خودشون نشون دادند؟ آیا اگر پشتیبانی از اقلیت ها یک دروغ بیش نیست، یک شعار سیاسی بیش نیست، باید به دین اکثریت لعنت کرد؟ اینجاست که من میگم اینها کینه و دشمنی است و شیاد بازی و سیاست بازی است.
کسی که اندکی شعور اجتماعی و سیاسی داشته باشه حاضر به سب و شتم نه به اکثریت و نه به اقلیت نیست، لیکن اینها معذورند، نه ایمان درستی دارند و نه شعور اجتماعی درستی. لیکن ای مؤمنان، شما هم چون آنها نباشید. یک موضوع رو خدمتتون عرض میکنم، اون این که چطور خداوند جهان رو آماده میکرد برای استقبال محمد صلی الله علیه وسلم، چطور شرایط رو فراهم میکرد. به چند وسیله این شرایط داشت فراهم میشد. ما میتونیم به چند چیز استناد بکنیم. یکی این که انبیاء سابق راجع به آمدن محمد علیه السلام بشارت داده بودند. ابراهیم علیه السلام از پروردگارش خواسته بود که در میان عرب قاصدی، پیکی، رسولی مبعوث نماید و این استجابت دعای ابراهیم بود که محمد علیه السلام و جمیع الانبیاء در میان اون قوم مبعوث شد. خداوند می‌فرماید که از قول ابراهیم در قرآن کریم، آخرین کتاب دست نخورده و تحریف نشده آسمانی، ربنا وابعث فیهم رسولا منهم يتلو عليهم آیاتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ای بار خدایا، این دعای ابراهیمه، ای بار خدایا در میان اونها رسولی برانگیز که آیتهای تو را، حکمتهای تو را در میانشان بخواند و آنها را کتاب و حکمت بیاموزد و آنها را تزکیه نماید که تو عزیز و حکیم هستی. قرآن کریم ذکر میکنه که امروز این موضوع مفصل ذکر خواهم کرد به امید خدا، که خداوند در کتب سابق کتب آسمانی سابق نیز و بر انبیاء سابق بشارت به خاتم الانبیاء را نازل کرده است. در سوره اعراف آیه 157، آیه قبلی که خوندم سوره بقره بود 129، این آیه که الان خدمتون تلاوت میکنم اعراف 157 که میفرماد الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجیل. آنهایی که از پیامبر امی پیروی میکنند که او را نوشته مییابند در تورات و در انجیلی که در پیششون هست. یأمرهم بالمعروف و ینهاهم عن المنکر، اونها را به معروف، به کار خیر، به نیکی دعوت میکنه و اونها را از کار زشت و منکر و بدی دور نگه میداره. و عیسی علیه السلام این پیامبر و بنده خداوند، نه خداوند، بنده خداوند، بنده برگزیده خداوند،
به محمد علیه السلام بشارت داده بود. و اذ قال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول الله الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراة و مبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد فلما جاءهم بالبینات قالوا هذا سحر مبین. وقتی که عیسی ابن مریم گفت ای بنی اسرائیل من رسول خدا هستم به سوی شما، مصدقا لما بین یدیکم، لما بین یدی من التورات، و آنچه از تورات را که در مقابل من هست در میان ماست اینو تصدیق میکنم. این کار انبیاء و این خودش دلیل بر صدق انبیاء الهی است که همه هم دیگر رو تصدیق میکردن، سخن اصلی رو تصدیق میکردن. دکانداری که بعد از قرنها متدینان یا بعضی از متدینان بر دین اضافه میکنن، خرافت ها، بدعت ها، همچنان که الان در میان مدعیان ولایت ما هستش و امثالشون، اینها رو دور میکنن. مصدق، من تصدیق میکنم آنچه از تورات را در میان ما هست، و مبشرم به رسول، برای که شریعتش اصلا تورات بود. حضرت عیسی علیه السلام شریعت خاصی نداشت. بگذاریم از این شیادان و از این گمراهان و از این فریب خوردگانی که عیسی را به نعوذ بالله به آسپرین بدل کردند که آقا من عیسی آمده شریعت را باطل کنه. دو شبه شده کشیش به خاطر پناهندگی، به خاطر ضلالت، به خاطر چی هر چی شده به خودش مربوطه. عیسی رو به اندازه انبیاء الهی رو به اندازه یک آسپرین پایین میاد. آقا عیسی شفا میده. آقا عیسی رسول خداست، پیام آورده، کتاب آورده، و شریعتش هم شریعت توراته، نمیده که نسخش بکنه. بعدش یه مبشر، و بعد از اون مبشرم به رسول یأتی من بعد اسمه احمد، من بشارت میدم به رسولی که بعد از من میاد. همین سخنان عینا در انجیل خواهم آورد، امید خدا. یأتی من بعدی، بعد از من خواهد اومد و اسمش احمده. ولیکن وقتی که بینات، ادله های روشن و واضح پیشون اومد، قالوا هذا سحر مبین، گفتن این سحر واضحیه، سحر روشنیه. همه انبیا را خداوند، همه انبیا سابقو بهشون بشارت داده و بهشون دستور داده اگر محمد یا هر نبی در میان شما برانگیخته شد او رو تصدیق کنید و بهش ایمان بیاورید. اگر و اذا اخذ الله میثاق رسول نبیین در آل عمران آیه 81، وقتی که خداوند از انبیا میثاق گرفت، عهد گرفت، لما آتیتکم الکتاب و حکمه، من به شما کتاب حکمت دادم. ثم جاءکم رسول، اگر رسولی بعد از اون در میان شما بیاد، مصدق لما معکم، تصدیق اون چه که شما پیش شما هست بکند. لتؤمنون به، لتؤمنون به و لتنصرون، بهش حتما ایمان بیارید و حتما او را نصرت کنید. قالوا اقررتم و اخذتم علی ذلکم اصری، آیا بهش اقرار کردید و پیمان کرد، عهد و پیمان کردید؟ قالوا اقررنا، گفتن بله ما اقرار کردیم، پیمان بستیم که اگر چون چیزی بشه. قال فاشهدوا و انا معکم من الشاهدین، گواه باشید و من هم با شما از گواهان هستم، خود خداوند. و لیکن در تورات و در انجیل در نسخه‌های متعددشون به مرور زمان تحریف واقع شد. و وقتی که بنده این حرف رو میزنم، متاسفانه بعضی از هموطنان محترم مسیحی ما به جای اینکه به جای بحث علمی، به جای اندیشه در سخن،
میروند برنامه های دیگه، برنامه های آید آور، نه برنامه دیگه که همچین چیزی نیست. یعنی آقا ایشون به ما اهانت میکنه چون گفته سند کتاب ما سند نداره. این که اهانت نیست، اهانت اونه که فوش میده، اهانت اونه که در برنامه خفا و غیره و گنداوند و اینا به پیامبر اسلام فوش میدن، بد میگن. این که ادعای دلیلش هم باش همراهه. این یک ادعاش. خب من ادعا میکنم سند نداره، شما بگید سند نشون بدید، تمام شد، اهانت رفت شد به قول شما. این که نمیگن اهانت. در انجیل برنابا که الان یکی از انجیل‌های 100 انجیلی که 4 تا انتخاب شده بقیه همه طرد شده، بنابر کیف هنوز که هنوزه اسم محمد صلی الله علیه وسلم صراحتاً ذکر شده. مثلا در اصحاح 41 نص عبارتش اینه: وقتی که آدم دید، این انجیل برنابا و این نسخه عربی که دست من هستش صفحه 48، ولی اون مهم نیستش، صفحه بنا چاپ‌های متعدد، فصل 41 صفحه 49. هنوز که هنوزه میگه که وقتی که آدم بالای سرش دید لا اله الا الله محمد رسول الله، در اون وقت گریه کرد و گفت ای فرزند کاش که هرچه زودتر بیایید و ما را از این بدبختی و شقاوت نجات بدهید. این انجیل رو در قرن 5 میلادی کلیسا ممنوع کرد. ابن تیمیه، شیخ الاسلام ابن تیمیه، که نسبت به آخوندهای ولایت باز مذهب تراش خود ما اسمش مثل بسم الله و جن میمونه براشون، و یکی از محققان بزرگی است که دنیای اسلام بعد از او مثل او را به خود ندیده است، به اتفاق دوست و دشمن، به اتفاق دوست و دشمن. میگه که اخبار راجع به شناخت محمد علیه السلام و اوصاف او در پیش کتب اهل کتاب و کتب سابقان پیششون متواتره. و این که انبیاء سابق، همه انبیاء سابق از خاتم النبیین که موعود ادیانه آقای منتظری، نه امام زمان ساختگی، از امام زمان کسی خبر نداده، موعود انبیا که جناب علی وقتی کتابی بر علیه بنده می نویسید که 450 صفحه در رد 20 صفحه، حداقل این موضوع رو باید بدونی شما مرجعید که موعود انبیا محمد خاتم الانبیاء، نه سرداب رفته. از انصار رسول خدا صلی الله علیه وسلم به شکل متواتر یعنی چی؟ این مصطلحات اسلامی است، مصطلحات حدیثی است، مصطلحاتی است که مسلمان ها برای اولین بار در تاریخ جهان وارد قاموس بحث و تحقیق کردند و هیچ امت دیگری
هیچ ملت دیگری این علمو نداره. علم رجال، علم سخنشناسی، علم حدیث، علم بررسی رجال. هر امتیشون یک کتابی در میانشون هست، درست نادرست کی میدونه. ما الان در ایران خودمان، در هند، در یونان قدیم، در اروپا چه روشی برای تحقیق این موضوع داریم که سخنان پیشینیان رو بررسی کنیم؟ جز عقل خودمون هیچی نداریم. عقل هم که میتونه هرچه ببافه، درست باشه نادرست باشه. در عقل هواها وارد میشه، تعصبها وارد، صد نمونه دیگه. ما امروزه بخواهیم بدونیم کتاب کریشنا درسته یا نه، کتاب اوستا درسته یا نه، چه سندی داریم؟ چه سند صحیح یا غیر صحیح داریم؟ جز مسئله عقلی که اینها نسبت به زمان همش قابل تغییره. علمی را وارد سخنشناسی کردن، دانشی رو وارد تاریخ و مهمتر از تاریخ وارد دین شناسی کردن به نام علم حدیث، که هر سخنی رو نباید پذیرفت. هرچی به ما رسیده تاریخ داستانه، تاریخ پر از افسانه، هرچی شنید باید قبول کرد. دین هم اینطوریه، تازه هرچی به نام دین باید گفت قبول کرد. جز حشویه و اخباریه که تلویزیون سلام یکی از افراطیون این هاست، اینا نگفتن یا روششون. دور نرم، متواتر یعنی سخنی رو تعداد افراد زیادی نقل کرده باشن که اتفاق به دروغ محال باشه. 10 نفر، 20 نفر، 100 نفر از جاهای متعدد. الان جنگ امریکا و عراق متواتره. الان زلزله تسونامی متواتره. و صدها نمونه امثالینه، هزاران نمونه امثالینه. الان به این بزرگی نه به کوچکتر. مهم اینه که خبری رو که در زمانهای متعدد و در مکانهای متعدد افراد متعددی نقل کرده باشند که اتفاقشون بر دروغ محال باشه، اونو میگن متواتر. تعدادشو مختلفیه، بعضی میگن 10 نفر کمتر نباشه، بعضی میگن بالا که هیچ چیز نداره، محدودیت درش نیست. انصار به شکل متواتر از همسایگانشان، از اهل کتاب نقل کردند که اونها بهشون خبر دادند از مبعوث شدن پیامبری جدید که او رسول خدا خواهد بود و این که در میان اونها خواهد بود، در میان عرب خواهد بود و اهل کتاب منتظرش بودند. و این خودش از بزرگترین علتهایی بود که انصار بزود فوری ایمان آوردن. و یکی از اصحاب بدر میگه که ما یک جار یهودی داشتیم از بنی عبدالاسهل. یه روز اومد بیرون قبل از بعثت پیامبر، به اندک زمانی در یک مجلس قرار گرفت، در یک دیوانی. گفت من اون موقع جوان بودم، سخن از قیامت گفت، از حساب، از میزان، از جنت، از بهشت، از آتش، از دوزخ. میگه ما مشرک بودیم و بت پرست بودیم. ما پرسیدیم که آیا، مردم پرسیدن که آیا بعد از این زندگی، مثل الان بسیاری میپرسن همین چیزایی که شما میشنوید، بعد از این زندگی حیات دیگه هم هستش؟ وای بر تو، آیا هم چیزی ممکنه؟
مردم بعد از مرگ دوباره زنده میشن، به آتش و یا به جنت میرن، به اعمالشون پاداش داده میشن. اون یهودی گفت بله، قسم به خدا بله، برای که اهل کتاب بود، اهل وحی آسمانی بود. و گفت نشونیش چیه؟ بعد توضیحاتی داد. گفت نشونی قیامت یکیش اینه که پیامبری، چون پیامبر آخر زمانه، بعد از او پیامبری نخواهد بود، پیامبری از این سرزمین ظهور خواهد کرد. اشاره به مکه و یمن کرد. گفتم کی؟ گفت که قبل از اینکه این جوان به پیری برسه. ایشون میگفت که مدتی طول نکشید تا اینکه خداوند محمد رو مبعوث کرد. این تا این حد علامت‌های خودشون رو، علامت‌های پیامبر اسلامو در کتب خودشون میدونستن. میگه که او زنده بود هنوز، ما بهش ایمان آوردیم، ولی او و امثال او به خاطر حسد و کینه و باغی ایمان نیاوردن، بلکه از قبیله اونها برانگیخته نشد. تعصب اینه، تعصب‌های چشم‌ها را کور میکنه. یه موقع تعصب قومی میشه، یه موقع تعصب دینی میشه، یه موقع تعصب ملی میشه. هر چیزی که انسان از حقیقت باز بداره اون تعصبه. میگه ما گفتیم که فلانی، تو خودت به ما نگفتید که چنان خواهد شد، ایناش ما ایمان آوردیم، تو ایمان نمیادی؟ گفت بله ولی این نیستش. نگاه کن این نیستش. تیمیه میگه که من نسخه های زبور رو درش دیدم، که در نسخه های زبور رو مطالعه میکردم در قرن هفتم، که تصریح به اسم محمد صلی الله علیه و سلم همچنان که الان در انجیل برنابا به شما نشون دادم در نسخه های زبور هم بودش. اما کتاب های اهل کتاب میدونیم که دستکاری میشه، نسبت به زمان عوض میشه، چاپ های متعدد عوض میشه، بگذاریم از ترجمه ها و میگه من یک نسخه از زبور دیدم، اسم اون موقع چون دستنویس بود، نه مثل چاپ الان آسان نبود که امروز برید فردا بده چاپ خونه یا تو کامپیوتر. یه نسخه رو من دیدم درش اسم بود، یه نسخه دیگر رو نه حذف کرده بودن. و عبدالله ابن عمرو وقتی که رضی الله عنه صفت رسول خدا صلی الله علیه و سلم را در تورات ذکر میکنه، میگه به خدا قسم که در تورات صفتش همچنان هست که در قرآن هست. ای یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا. این از تورات نقل میکنه. ای پیامبر، ما تو را شاهد و مبشر و حفظ برای امی های یعنی درس نخونده ها فرستاده ایم. تو بنده من هستید، رسول من هستید، تو را متوکل نامیدم، نه شدید هستید و نه غلیظ، نه در بازار سرصداتو بلند میکنی و بدی را به بدی جزا نمیدید، بلکه میبخشد و عفو میکند و با وسیله او خداوند ملتی کج را راست میکند تا اینکه بگویند لا اله الا الله. چشمهای کور و گوشهای بسته و دلهایی را که قفل هست و باز میکنه. این چنین نشد؟ تاریخ گواه این نیست؟ صدق تو تاریخ را بس آبرو بخشیده است، دشمنت نتوان ببیند دیده را درمان کند. از حدیث کعب الاحبار که خودش یهودی بود و مسلمان شد،
گفت که من در تورات دیدم که نوشته شده محمد رسول الله، محمد رسول خداست، نه فظه، نه خشم، نه تنده، نه غلیظ، مثلا عصبیه و همین چیزایی که ذکر کردم الان، همه اینها رو میگه من در اونجا دیدم. و مردم به انصافش رجوع میکنن، از پیروانش وضو میگیرن، صفشان در نماز، نقل از تورات میکنه، صفشون در نماز مثل صفشون در جنگه، منادیشون، مؤذنشون در آسمان اذان میده، فی جو السما، در فضا، یعنی در مناره ها، در نصف شبها مثل زنبور عسل عبادت میکنند، یعنی سرصدا میکنند. یعنی سرصدا میکنند معنی که صداشون مثل زنبور عسل، وقتی که انسان نماز میخونه، دعا میخونه، اینو تشبیه میکنه. مولدش در مکه است، مکان هجرتش در مدینه هست و ملکش در سرزمین شام. همه اینها رخ داد. و همچنین علمای اهل کتاب به نبوتش بشارت دادن. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه در قصه مشهور اسلام خودش از راهب اموریه، از عابد و زاهد اموریه، وقتی که وفاتش فرا رسید، اجلش فرا رسید، به سلمان گفت که ای سلمان، زمان مبعوث شدن نبی فرا رسیده، پیامبری فرا رسیده که به دین ابراهیم مبعوث خواهد شد، از سرزمین عرب خروج خواهد کرد و محل هجرتش بین دو حره، بین دو حره در مدینه، یعنی مدینه دو تا حره داره، دو تا منطقه، این منطقه سنگی سیاهه داخل مدینه که در اونجا نخل ها وجود داره، علامت های، نشونی هایی داره که بر کسی مخفی نیست. تو چاه نرفته آقا، کره ما هم ازش نیاوردنش. پیامبر آخر الزمان، اشرف الرسول، خاتم انبیا، با علامت های واضح میاد. یأکل الهدیه ولا یأکل الصدقه، هدیه میخوره اما صدقه نمیخوره. اما شیاطین جنی و انسی رو نگاه کنین، پیامبری رو که صدقه نمیخوره به اسم فرزندانش خمسی تراشیدن که خود جیب خود را پر کنن. اون حتی با فرزندان خودش خمس حرام کرد که از اوساخ مردم، از صدقات مردم زندگی نکنن. اینها رو نگاه چطور درست در نقیضش دینی تراشیدن به نام دین محمد. آقا این اختلاف شیعه و سنی نیست، خیلی خیلی عمیق‌تر از اینه. و یأکل الهدیه ولا یأکل الصدقه، هدیه قبول میکنه. ولذا پیامبر فرمان تحادوا تهابوا، هم دیگه هدیه بدین تا دوستیتون اضافه بشه. باور نمیکنی؟ یک قلم بده به دوستی، ببین چقدر همین یک قلم، یه هدیه چقدر دوستی رو اضافه میکنه. و لیکن صدقه قبول نمیکنه. در میان کتفش ختم نبوت هست. اگر ای سلمان تونستی اونجا خودتو برسونید، این کار رو بکن. وقتی که سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه به مدینه رسید و به رسول خدا، به لقاء رسول خدا صلی الله علیه و سلم مشرف شد بعد از هجرت. اینطور گندامان میگه که معلمش بود. بعد از هجرتشون آمد، 13 سال بعد از نبوت. بله، ولی خب کسی که طبل میزنه، رقاصی میکنه که بیان حجیه بیای دور بر من جمع بشی، امثال خودش دورش جمع میشن دیگه. شیادها متعددن. شیادهای آخوندی کافی نبود که با زنجیر و با نمیدونم با اینی که الان در خامنه میبینید، با زنجیر و با علم و با کتل راه افتادن. الان آقا هم با تلویزیون راه افتاده. شیاطین زیادن. شیادی این آقا کافی نبود. یعنی
و میگه که وقتی که من به سلمان فارسی میگه من به لقاء رسول خدا صلی الله علیه و سلم مشرف شدم، وقتی که غذایی بهش دادم که صدقه درش بود قبول نکرد. بهش گفتم صدقه، قبول نکرد، نخورد ازش. بعد غذایی بهش دادم که گفتم این هدیه، قبول کرد و ازش خورد. بعد ختم نبوت را در میان اکتافش دیدم. امن و امنیت در سرزمینی بدون امنیت چنان مستقر خواهد شد که اگر زنی از هیره تا مکه سفر کنه جز از خدا کسی نخواهد ترسید. و چنین شد. و این که خیبر همه این اخبار رو وقتی میده که خودشون ضعیفن، کسی نداره، این هر خدا بهش میگه، وحی بهش میشه. اینجاست که وحی فقط قرآن نیست. ای مسلمانان این موضوع ساده رو بدونید، وحی هم قرآنه و هم سنت، و الا محمد غیب نمیدونه. و این که خیبر به دست علی رضی الله تعالی عنه در فردا فتح خواهد شد و چنین شد. و این که شما مسلمانان کنزهای شاهان ایران و روم را بین خودتان تقسیم خواهید کرد و چنین شد. همه این امور در زمان صحابه و بیشتر از این رخ داد. و این که امتش به فرقه های متعدد به 73 فرقه تقسیم میشه. و این که ایرانیان بعد از یک یا دو شکست دیگه کسرای دیگری نخواهد بود، اما رومیان هر بار که شاخی از اون شکسته بشه شاخ دیگری سر بلند خواهد کرد و چنین شد. و این که خداوند زمین را بر من پیچیده است و ملک امت من، اون چرا که من دیدم مملکت امت من بهش خواهد رسید و چنین شد که من مشرق و مغرب رو دیدم. ولی اسلام در مشرق و مغرب بیشتر منتشر شد تا شمال و جنوب. و اینکه مادامی که عمر زنده هستش فتنه ها در میان امت من ظهور نخواهد کرد. باب فتنه بود، دروازه فتنه را بسته بود. تا زمانی که عمر زنده بود در میان امت جنگ و درگیری و فتنه رخ نداد. و این که مهدی در میان امت او ظهور خواهد کرد و ظهور خواهد کرد. و این دجالانی که امام زمان درست کردن این نخواهد بود. اینو قبلا توضیح دادم. و این که عیسی نزول خواهد کرد و بر دین محمد خواهد بود، به این معنی در پشت سر مهدی نماز خواهد خوند. و این که دجال خروج خواهد که همه اینها همچنان که دیگران بقیه رو خدا دیدن اینم رو خدا خواهد داد، بلکه تا قیامت خبر داده که حوادث بزرگ چی خواهد شد. و این که عثمان در حالتی کشته خواهد شد که قرآن میخواند و این چنین شد. یک دونه از اینها کافیه بر ایمان آوردن بر کسی که دل داشته باشه، بر کسی که قلبش دست خودش باشه. بدترین آخرین این امت
سر علی را قطع خواهد کرد. و این چنین شد. ابن ملجم ملعون بر علی دشنه زد و اینکه عمار را گروهی که باقیه هستند باقی کردند، انقلاب کردند، اونو خواهد کشت. و این چنین شد. عمار به وسیله گروهی که بر علیه علی علیه السلام باقی کرده بودند، تمرد کرده بودند، کشته شد. و اون گروه معاویه رضی الله تعالی عنه. و این چرا رضی الله عنه؟ برای که پیامبر اسلام به حسن میگه که این ابنی هذا سید سیصلح الله به فئتین عظیمتین من المسلمین. فرزند من سروره که خداوند آقاست. خداوند به وسیله او دو گروه بزرگ از مسلمانان را صلح خواهد داد. هر دو را مسلمان می‌دونم، ما یکیش انقلاب کرده، باقی کرده، تمرد کرده بر علیه گروه حق که به حق نزدیکتره و اون گروه علی است. اگرچه گروه علی با مدعیان علی امروز همونقدر تفاوت دارند که بین مسیح و مدعیان مسیحیتش، بین موسی و مدعیان پیرویش تفاوت از زمین تا آسمان است. اینها رو باید در میدان بحث علمی، در میدان علم و ادب بررسی کرد، نه با فوش و فحاشی. کار هر بز نیست خرمن کوفتن، گاو نر میخواهد و مرد کهن. و این که این اخباری رو که همه میده، آقا یک خبر از اینش نابغه جهان، کلمه نابغه براش کمه، از این پیامبر آخر الزمان، از این بنده خدا یک سخن چه در دوران نبوتش چه در دوران قبل از نبوتش کسی خلاف واقع ندیده. این کافی نیست. این کافی نیست که همه بشریت بهش ایمان بیاره تا از این شقاوت و بدبختی که درش هست در بیاد. اولا مانع این کار اولا مسلمان ها هستند با نامسلمان بودن خودشون، از اون جمله کشورهای مدعی اسلامی. اینو جمال الدین افغانی و غیره قبل از بنده به قرنها توضیح دادن. بشریت اگر بخواد به سعادت برسه در دنیا قبل از آخرت، راهی جز ایمان به محمد نداره. صلح جهانی راهی جز به دین صلح که اسلامه جز اون نداره. لیکن شیادان، لیکن دروگویان، لیکن ابلیس های جهانی، لیکن توطئه‌گران جهانی چطور میخواد که ربا نخورن؟ چطور میخواد زنا نکنن؟ چطور میخواد عیاشی نکنن؟ چطور میخواد دنیا رو به ملعبه خود تقسیم نکنن؟ مسئله اینجاست. شیاطین الجن والانس یوحی بعضهم الی بعض زخرف القول غرورا. شیطان های جنی و انسی، از اون جمله این برنامه های متعدد تلویزیونی به فارسی و غیر فارسی که شیاطین راه انداخته‌اند. از اون جمله خبر داد که خلافت بعد از من 30 سال خواهد بود، بعد از اون پادشاهی و بعد از اون دیکتاتوری و بعد از اون دوباره حکومت و خلافت بر منهج نبوت و مهدی علیه السلام بر منهج نبوت خواهد بود. چه اندازه ها رو مشخص. این خلافت بعد از من 30 سال خواهد بود، خلافت نبوت. بعد از اون پادشاهی تبدیل خواهد شد و شد. سپس خداوند اونو بر خواهد داشت و برداشت. پادشاهی اموی، پادشاهی عثمانی، پادشاهی متعدد. این خلافت نبوت نبودن. پادشاهی یعنی چی؟ یعنی وراثت. هر ملکی که وراثت باشه اون پادشاهیه. لیکن شیطنت، لیکن نیرنگ، لیکن فریب، لیکن سامری بودن، لیکن مکر و دجل ولایت فقیه را ببین که یک از همین حکومت شورایی
از همین حکومت نبوی پادشاهی رو درست کرد، وراثتی رو تراشید که هیچ کدوم از پادشاهان در تاریخ جهان این چنین نتراشیدن. آیا این همون موعد بازی نیست که مکر روحانیت به خود گرفت؟ مکر اینجاست. صورت مسئله اینه، صورت درست مسئله اینه. همه اینهایی که ادعای خون حسین کرده اند، از مختار ثقفی تا صفویه تا تیمور باطنی مذهب، بفهمید اینو، تا ولایت فقیه، اینها رو با یزید مقایسه کردن ظلم بر یزیده، از بس که خون در تاریخ ریختن. خون مسلمانان، با هیچ کسی جز مسلمانان هم نجنگیدن. چرا؟ آخه کسی از خودش سوال نمیکنه؟ در طول تاریخ 1200 ساله اینها یک بار با غیر مسلمان ها نجنگیدن، همیشه هم ستون پنجم دشمن اسلام بودن. چرا؟ علتش چیه؟ معاویه رو بهش میگن ملک روم، به معاویه میگه که من شنیدم تو با دوست خودت اختلاف کردی، میخوای ما کمکت کنیم. در چنین وقتی علی بر سر قدرت، معاویه رو پادشاه روم چکار میکنه؟ قاصد ما حاضریم کمکت کنیم. قبول نمیکنه. ولی یه فقیه نگاه کنیم با امریکا چکار کرد در عراق و در افغانستان. ولی فقیه مسلمی حق مثلا این فقهی که تو داری باشه و این مسلمانه که تو داری بلا تشبیه. مسلمان ها نه تابعتان و نه تو ولیشون هستی. یه مشت خرافی رو دور خودت جمع کردی، 4 روز در مست قدرتید، ببین فردا چه بر سرت میاد. ای خدایا، همچنان که ملت ایران رو بدبخت کرده، خود و همکارانش رو بدبخت کن. ظالمانی بدتر از خود علیهشون مسلط کن. مردم باید شب روز دعا کنند بر علیه اینها، نفرینشون کنند. اما دعا چطور قبول میشه؟ با کار، با فعالیت، 1، با رزق حلال، 2، با پاک بودن، 3، با در راه خدا بودن، 4. و حالا همه دعا میکنن. یارو ماستی هم به لیز میخوره میگه مای گاد. این دعاه. که قرآن کریم از یک غائب موعود، از یک غایب بیشتر خبر نمیده که همه جا با من شما هست. اون ابلیسه و اینها یک غائب دیگه تراشیدن و مردم را باش میترسونن. اونو قرآن خبر داده، شیطانو و لشکریانش را قرآن خبر داده. یک عالمی است، جهانی دیگر است، مثل جهان ملائکه یک جهان، یک امت، جن یک امت و هکذا. به هر حال از خاتم الانبیا که رحمت للعالمینه، آنچنان چهره درست کرده بودند، وقتی از قبیله خودشون نیامد باش جنگیدن و خداوند ازشون انتقام گرفت و در به در شدن. اومدن در داخل اسلام یک امام زمان تراشیدن، امامت تراشیدن، به مرور زمان هدمیدن درش. الان ها ثمره هاشو میخورن. اگر این موضوع فهمیده بشه، تفکر ولایت و امامت و رافضیگری همه فهمیده خواهد شد. اگر نه باقی همه بازی است.
خطرناکترین فراماسوری که در لباس باطنیه به نام اسلام و این در این قرن به نام اسلام راستین تاریخ اسلام به خود دیده تفکر امامی و امام زمانی بوده و هیچ تفکری، هیچ مکتبی، هیچ آیینی خونریزتر از این در تاریخ اسلام نبود و هیچ مکتب و آیینی مثل فراماسوری امامت و فراماسوری امام زمانی در تاریخ اسلام از میان مسلمان ها خون نریخته است. این همان انتقامی است که شکست خوردگان نهاوند، شکست خوردگان قادسیه، شکست خوردگان بنی قریظه و بنی قینقاع، شکست خوردگان تبوک، شکست خوردگان ساسانی، شکست خوردگان روم و بیزانس و شکست خوردگان رباخاری که اعراب را با همین معنایی که به امام زمان داده بودند و اون موقع اسمش را پیغمبر آخر زمان گذاشته بودند، ولی با این معانی که امروزه به نام امام زمان مطرحه. اسم مهم نیست، معنا مهمه. اونها رو میترسوندن. وقتی که بهش ایمان وقتی که پیغمبر راستی ظهور کرد باش جنگیدن، ایمان نیاوردن. درست همین بازی هایی که فراماسورهای امام تراش امروز با تفکر فراماسوری امامت مردم را میفریبند، جامعه را میفریبند، خون اونها را میمکند، دین اونها را باطل کرده اند. درست با همین روش اون موقع در میان اعراب در جزیره العرب هم همین بازی ها رو میکردن. در ایران ساسانی هم همین بازی ها رو میکردن. و این فراماسوری را، این باطنیت را چند روزه که به خاطر اینکه دولت فراماسوری و مشرک ایران، بلکه نظام ایران در 15 شعبان برای بتی که بر مردم درست کرده اند، برای بت سهمگین و وحشتناکی که برای مردم تراشیده اند به نام امام زمان و هزاران روایت جعل کرده اند، به این خاطر تقریبا هر ساله بنده برای شکستن این بت، برای ویران کردن این فراماسوری در ماه شعبان این موضوع رو بررسی میکنم، از خلال معانی که به این فراماسوری دادن، از خلال ایمانی که بهش آوردن و از خلال واقعیتی که بر کشور حاکمه، بخصوص از خلال روایت های وحشتناکی که تراشیدن. امام زمانی که معنی که بهش داده‌اند اینه که این صاحب عصر اعوذ بالله، این حجت عصر اعوذ بالله از این شرک ها و ضلالت ها، وقتی میاد همه مخالفان رو میکشه، همه مسلمانان را که انتظار جمالش را نکشیدن، همه اینها رو میکشه. این اولین نشونی از این بتی است که اسمش را امام زمان گذاشتن. هر کسی را که قائل به امامتش نبوده اونو میکشه. اون هم قبل از اینکه ظهور بکنه، قبل از اینکه خروج بکنه. آیا هیچ پیغمبر این کار کرده؟ نه، این چیز جدیدیه. حتی کسانی را که به زور به امامتش معتقد میشن، باش بیعت میکنن، لیکن چون قبل از خروجش بهش ایمان نداشتن، توبهشون رو نمیپذیره. افسانه دیگه. به هیچ عقلی نمیگنجه.
و محمد صدر پدر همین درنده که لشکر مهدی رو داره، همین مقتدا صدری که فتوای صیغه دست جمعی رو داد. قبلا هم بهتون نشون دادم صیغه دست جمعی ها شنیدید شما؟ صیغه دست جمعی با هم اینا دین دارن. اگه اینها دین دارند کفر 100 برابر بهتر از اینه، نعوذ بالله. و شما در هیچ کلیسایی، در هیچ کنیستی، در هیچ کنشتی شنیده اید که کشیشی که به خودش احترام میذاره فتوای دست جمعی صیغه رو بده؟ یا کاهنی یا موبدی شنیده اید اینها رو؟ محمد صدر پدر همین شخصی که لشکر مهدی رو داره، چون پدرش از این بت پرستان مهدی تراش بود. در کتاب خودش تاریخ ما بعد از ظهور که این کتاب مخصوص همین فرامستوری به نام امام زمان گذاشته، میگه که چطور به دنیا مسلط میشه و چطور دولت الهی رو تشکیل میده. دولت الهی که مسلمان ها درش نصیبی ندارن. لفظ که مهم نیست، که اینا لفظاشون اسلامیه، باطنشون کفر محضه. از قدیم ائمه مسلمین اینو گفتن که ظاهر امامت و ولایت و رافضیگری اسلامه، باطنش هر که بره باطنش معانیش نگاه کنه کفر محض، شرک محضه. دولت الهی که اینا تشکیل میدن نمونهش همینه که در ایران هستش. این دولت امام زمانیه، مسلمان ها درش نصیبی ندارن. شما شنیدید در این دولت امام زمانی خبیث یک کنشت ویران بشه، یک موبد زرتشتی ویران بشه، یک کلیسا ویران بشه؟ شنیدید شما؟ اما علمای راستین، پیروان کتاب و سنت، حاملان اصلی این دین از صدر اسلام تا الان مثل مرغ تو خیابان ها آویزانشون میکنن، تو زندان ها آویزانشون میکنن. اگر شد نشد با چاقو، با سم، با تصادف. این آقا میگه که مهدی شمشیرش را یعنی لالایی میکنن. در این روزخوانی ها این حرفا رو میکنن. محل دقیق تروریستی و جنایتکاری و ضد بشری همین روزخوانی هاست که امریکا برعکس اینا رو ترویج میکنه. امریکا و غیر امریکا، برای که به نفعشونه. و شمشیر میذاره بر گردن همه منحرفان و کسانی که قبل از ظهور بهش ایمان نیاوردن و ریشهشون را میکنه. شما نگاه کنید، یک شیعه‌ای که معتقد، کسی که معتقد به این بت‌ها باشه شیعه نیست دیگه، مسلمان نیست، چه برسه شیعه. ولی مثال میگم، کسی که معتقد به امام زمان باشه از خدا بیشتر ازش میترسه. دلیل این که کسانی که بهش اعتقاد داشتن و دست برداشتن، ببینید سابقا چطوری بودن. این
متولی فراماسوری مهدویت تعدادی از روایت ها رو ذکر میکنه، یعنی 100. و الان ما خیلی نیاز به مثال زدن نداریم. سالی که نکوس از بهارش پیداست. امام زمان از شاگردانش پیداه. وقتی که شاگردانش این باشند خودش هم گل دیگری به سر ما نمیزنه. اگرچه افسانه شاگردانش از زمان صفویه تا الان در ایران بودن، الان هم آقای خامنه‌ای شاگردشه. فارغ التحصیل همین مکتب فراماسوری است به نام امامت. احمدی نژاد هم همچنین، و خمینی هم همچنین، سیستانی هم همچنین و بقیه متخرجان مکتب فراماسوری امامت. ایشون این روایتو میاره که مهدی همه اعراب را هلاک میکنه. عجب مهدیه. معلوم میشه صهیونیست خالصه، چون این آرزوی صهیونیست است، از بین بردن عرب، یعنی برآوردن آرزوی صهیونیست و خون 70 قبیله عرب را حلال میکنه و هم از قریش شروع میکنه به قتل کشتار، بخصوص بنی شیبه را که کلیدداران خانه کعبه هستند، اونها را حلال، دستاشون رو میبره و بعد هم دستاشون که میبره هیچی بر خانه کعبه آویزان میکنه. خیلی جالبه. این امامه. این امام زمانه، خدا نیاردش. پیغمبری را که علیه السلام و علی آله و صحبه الکرام که رحمت للعالمین بود، همین امام زمان تراشان که در اون موقع در بنی قریظه و بنی قینقاع بودن، ازش یک تصویر وحشتناکی درست کرده بودند که اعراب بترسونند که ما میاییم بهش ایمان، وقتی بیاد اونا فکر میکردند از قبیله خودشون ظهور میکنه، بهش ایمان میاریم و قتل عاد و ارم در میانتون اجرا میکنیم. عجب. الان هم شاگردانشون در اسلام، یعنی کسانی که به همین بت ایمان دارن، اگرچه اسمشون ها هرچی میخوان بذارن، عیناً همین کارا میکنن. هر کی رو میخوان بترسونند از امام زمان و خودشون هم ماشاءالله هنرپیشه های معمم قوی هستند که میدانشان در روزخونی هاست. و این امام زمان کذایی، این فراماسور، سرفراماسور بزرگ که جز در ذهنهاشون نیستش، توبه هیچ کسی رو قبول نمیکنه، به خصوص توبه اعراب را. بعد 500 تا از اونا میاره گردنشون میزنه. ماشاءالله. دولتاش چیکار میکنه؟ همینه دیگه. از ملت ایران چقدر کشتن، اینا عرب نبودن اینقدر کشتن. و تازه رسواتر از این و خامتر از این و گمراهتر از این مخالفان اینها هستند که به این مکتب و اون فراماسور و اون لوش وابسته‌اند در این کشور و اون کشور و اینها رو عرب میدونند، خامنه‌ای رو عرب میدونند، این رژیم و رژیم عربا میدونند. این که خیلی جالبه. بابا تفکر این مکتب، تفکر این آیین همش ضد عربی است، ولی خب اونا چون با پانیرانیستیشون و افراط در ملیگراییشون باعث میشه که اینها رو در خانه اعراب بندازند که بگن که بله ما با ضد عربی، در صورتی که تفکر رافضیگری درست در قالب زرتشتیت و صهیونیسم افتاده بر ضد عربی. یعنی کسی میخواد ضد عرب باشه، رافضیگری کافیه، بلکه پشتوانه دینی بهش میده.
این هم تاریخ ما بعد از ظهور صفحه 571 مال محمد صدر، جنایتکار بزرگ. بعد علنا میگه مهدی یا مهدی، هر دو درسته، تابع هدی و سنت پیغمبر نیست، تابع رفتار علی نیست. چرا؟ اونها با نرمش و سیاست با مردم رفتار کردن. الگو بودن پیغمبر کمر همه اینها رو شکسته. بلکه قرآن کتاب مسلمان هاست و فرموده که ولکم فی رسول الله اسوة حسنه، اسوه نیک شما پیغمبر خداست، باقی همه در دایره پیروی از او. این آقا میگه نه، اون خودش مأمور قتل نابودیه. عجب، مأموره. نه چرا من میگم که کسی که امامت را بفهمه میدونه که ختم نبوت را قبول نداره. هیچ آخوند امام تراشی که بدون امامت یعنی چی مسلمان نیست، یک، و در واقع هم ختم نبوت قبول نداره. شما از یک آخوند سوال کنید آیا بدون امامت دین کامله؟ میگه نه. کفر سری هم همینه، ضلالت هم همینه، خروج از دین همینه، ارتداد همینه. دین خاتم النبیین محمده، نه علی نه غیر علی. این آقا مأموره. یعنی چی؟ یعنی مأموری بعد از پیغمبر هم وجود داره. این کلمه کفره. مأمور آسمانی در منطق اسلامی کلمه کفره. مأمور آسمانی، پیام رسان آسمانی بعد از پیغمبر وجود نداره به اجماع مسلمان ها و به نص کتاب و به نص سنت. منابع شرع که با اون شریعت اسلام میشه فهمید 4 چیزه. یکی کتابه، اولین چیز یعنی قرآن. اگر دلیل در قرآن بود کافیه. در قرآن پیغمبر خاتم النبیینه، آخرین مأموره. یکی سنته، در سنت پیغمبر خود پیغمبر میفرماند انا خاتم الانبیاء و الرسول، من خاتم انبیاء و رسول هستم. این ابلیس ها، این پروفسورهای شاگرد صهیونیسم از قدیم و جدید، از ابن سبا تا خمینی، در میدان اندیشه و در میدان سیاست امامتی درست کردن که باش نبوت زدند که هیچی، بلکه امامت کذایی را که منشاش کنیسته از نبوت بالاتر بردن. چی جنگی بالاتر از این با قرآن؟ چه نیرنگی بالاتر از این با مسلمان ها؟ شیعیان عزیز بیدار شوید تا بدونید که با دین شما چطوری بازی کردن و در نتیجه این بازی هاست که با عقلتون و با ارزتون و با مالتون و با کشورتون و با سرنوشتتون و با جامعتون اینجوری بازی کردن و همه را مسخره گرفتن. علت این اندیشه هاست. تا این اندیشه های خطرناک اصلاح نشه جامعه اصلاح شدنی نیست و این مسئولیت با خود شماست، با کس دیگه نیست. هر خفته خودش باید بیدار بشه. مأموری بعد از پیغمبر نیست و منبع سوم شرع اجماع مسلمان هاست. یعنی اگر شما حکمی را در کتاب ندیدید، در سنت ندیدید و مسلمانان یعنی علمای مسلمان در دایره کتاب و سنت بر حکمی اجماع کردن، او حکم شرعه. بلکه پیغمبر خدا فرموده لا تجتمع امتی الی ضلاله، امت من برعکس امتهای دیگر، برعکس ملتهای دیگر بر گمراهی متفق نمیشه، اجماع نمیکنه و بعد از اون عقل یا قیاس. عقل هم امامت را رد میکنه. یعنی چی؟ بعد از پیغمبر
12 پیغمبر دیگه باشه که پس چرا خاتم الانبیاء؟ اینها همون امامت تراشی و پیغمبر تراشی همون بازی هایی است که یهودیت رو از بین برد، مسیحیت رو از بین برد. یعنی مقصودم از یهودیت دعوت موسی علیه السلام، دعوت موسی علیه السلام، بقیه دعوت ها رو همین بازی ها از بین برده. میگه که این مأمور قتل و کشتاره، نه مأمور برای رحمت للعالمین، که اونها با ملاینت و سیاست رفتار میکردن. پس بدین خاطره که هر دولت رافضی مذهبی که درست شده از آل بویه تا الان که لعنت خدا بر همه ظالمان باد، همیشه قتل و کشتار مسلمانان از روش و اسلوب دائمیش بوده. باور نمی کنید ایران حالی رو نگاه کنید، باور نمی کنید عراق رو نگاه کنید. و اینو در تاریخ ما بعد از ظهور 571 نقل میکنه. خب با این منطق وقتی که امام زمان مأموره، یک آخونده امام تراش رافضی با چی جرأتی میتونه بگه بهاییت کافره، قادیانیت کافره، یا همه کسانی که ختم نبوت اعلام قبول نمیکنن؟ وقتی شما خودتون 12 امام تراشی دید که از 12 پیغمبر بالاترند که هیچی، بلکه خداشون هم کرده ای، و چرا اونها رو تکفیر میکنی؟ برای که اونها دکان اینا رو میبندن. لحاف مولا، نه هر کسی به طرف خودش میکشه. لحاف مولا نصرالدین، هر کسی بهایی به طرف خودش میکشه، قادیانی به طرف خودش میکشه، رافضی به طرف خودش میکشه. و در تاریخ این جنگ هاشون همیشه ادامه داشته و شیطان همه اینها رو سر ارکسترشون به بازی گرفته. محمد صدر میگه که قتل، کشتار، ریشه‌کن کردن اولین گام امام زمانه برای تطبیق عدالت. خدا نفرین کنه چون این عدالتی را که مبناش بر ضد بشر بودنه، بر ضد مسلمان بودنه، بر قتل خونریزی است. خب این جنایت ها را مقایسه کنید که چطور در دولت های رافضی مذهب همیشه قتل آسان‌ترین چیز بوده، و مقایسه کنید با رفتار پیغمبر علیه السلام. ای مسلمانان، که پیغمبر اسلام در طول تاریخ جنگ، همه جنگ هاش 1300 نفر بیشتر از طرفین کشته نشد. یعنی تا حد امکان از خونریزی جلوگیری میکرد. در ظرف 23 سال نبوتش و در ظرف 10 سال جنگ هاش که به طور متوسط هر 50 روز یک جنگ داشته، همه قتل هاش از طرفین 1300 نفر بوده. دقت میکنی؟ اونم جنگ دشمنان شروع کردن، نه او. از شهرش بیرونش کردن، از مکه بیرونش کردن، او و یارانش را. وقتی که مدینه منوره رفت، اونجا هم توطئه چیدن. اهل کتاب، بعضی از اهل کتاب و مشرکان متفق شدند که اونها رو به طور کلی از بین ببرن و جنگ بدر رو راه انداختن. با این حال تعداد کشته شدگان جنگ های پیغمبر 1300 نفر. شما نگاه کنید عرابه های تبلیغاتی کلیسا و کنیست و آتشکده و تکیه رافضیگری رو
که چه چهره ای از صدر اسلام درست کرده اند. و همین محمد صدر میگه که سیاست کشتار دست جمعی فقط به خاطر پیروزی نیست، بلکه به خاطر تطبیق عدالت و ایجاد دولت حق. عجب عدالتی و کشتار مسلمان ها به پایان میرسه. یعنی کشتار در مکتب رافضیگری و کمونیستی از بنیان اندیشه و از این خطرناکتر چیزی ممکن نیست. دیدید شوروی چیکار کرد، چه خاک سیاهی بر تاریخ بشریت نشون. رافضیگری از اون بدتره. چرا؟ چون بر مبنای دینه، بر مبنای دین منحرف و دین باطل، اونا به نام اسلام، ولذا با هم دوستان. اسلام خامنه‌ای با کمونیستی گورباچوف خیلی تفاوت نداره، بلکه کمونیست و گورباچوف انسانیت درش بیشتره. میگه به این خاطر مهدی مردم میکشه، حتی شخصی را که در خانهش، در گوشه خانهش نشسته باشه میره میکشدش. مغول چطوری آوردن؟ با این فرهنگ، با این فرهنگی که مغول قدیم حاکم کردن بر بغداد و مغول جدید حاکم کردن بر بغداد، با این فرهنگ تشنه بخونی. صدر میگه که همونی که صدام حسین اسمشو رجل نامید، پا، میگه تطبیق عقیدتی حکومت برای ارزشهاش بر این مبناست که هر مخالفی کشته بشه و به طور کلی ریشه‌کن بشه. این تفکر امامته و همین تفکر امروز بر ایران حاکمه و بر عراق حاکمه. مخالف جایی نداره، مخالف در این دولت جایی نداره. چرا میگه مهدی این کارو نکنه؟ وقتی میدونه که اون بر حقه و هر مخالفی از اون مجرمه و هیچ مجرمی شیطنت را ببینی، فریبکاری رو ببینید. هیچ مجرمی حق نداره که در مجتمع، در جامعه صالح زندگی بکنه. با وجودی که اینا رو مقایسه کنید که چطور این افکار مسموم پیروانشون رو میفریبند، مقلدانشون را از یک طرف، و مقایسه کنید با تاریخ زرین مسلمانان که حافظ عبادتگاه های یهود و نصارا و زردشتیان و دیگر ادیان بودند در هر جا که بودند، و امروز که امروزه تا الان قدیم ترین کلیسای جهان در سرزمین مسلمان هاست، در ترکیه. اینها رو مقایسه کنید با دولت های خونخوار رافضی مذهب که جز خونریزی هرگز چیزی ندونستند، چه صفویه باشه، چه فاطمیه باشه، چه این دولت خبیثه باشه. این افکار که مردم رو سرگردان کرده، چه در میدان سیاست و در میدان دین، همه رو مشرک و قبر پرست کرده. میگه که برای مهدی جایزه که مسلمانانی را که نبی
باش کاری هم ندارن اونا رو بکشه. اگرچه برای هیچ رهبر مسلمانی قبل از اون جایز نبوده، از جمله پیغمبر و امیرالمومنین. یعنی این موضوع از پیغمبر هم زده جلو، از امیرالمومنین علی هم زده جلو. چرا؟ برای که در ذهن این بت پرستان، این فراماسونرها، او از همه بالاتره، امامت از نبوت بالاتر است. علت اینجاست. میگه که علی فقط با مسلمانانی جنگید که باش مخالفت کردن، لیکن روایت هایی رو ما داریم، روایت هایی که کی ساخته؟ دشمنان اسلام، خاخام ها، موبد ها، فراماسور ها، باطنیت ها، شعوبیه ها. میگه ما روایت هایی داریم که سیره مهدی از این جهت با پیغمبر و با علی اختلاف داره. یعنی دین جدیدی داره دیگه. دینش دین پیغمبر نیست، دین علی نیست. اون پیغمبر و علی با عفو و بخشش با منحرفان و با منافقان برخورد کردن، اما مهدی از طرف خداوند مکلفه بنا به کتابی که او داره. از این کفر بالاتر مهدی کتاب داره. آقا بشنوید، یک کتابی غیر از قرآن. این حرف فقط حرف اون نیست، همشون این حرفا رو میزنن. جفر ابیض داره، جفر احمر داره، جفر کوفت زهرمار داره. دقت بکنید، با این لالایی ها سپاه و اطلاعات و بسیج همه را فریفتن. میگه چرا میکشه؟ برای که خدا راضی کنه. مگه این خدا خامنه ایه؟ نعوذ بالله، که با کشتن راضی میشه؟ مگه حافظ اسده؟ مگه خمینیه؟ مگه شاه اسماعیل صفویه که فقط خون میخواد، چیز دیگه سیرش نمیکنه؟ ضحاکه. برای که خدا رو میخواد راضی کنه. و اون چرا خداوند جل جلاله و امنوالو در اون کتاب که براش فرستاده بهش دستور داده، اونا رو باید پیاده بکنه. این چه عجوبه است. همه به اسم خدا. آیا لایک ها، بیدین ها، کمونیست ها، ضد دین ها وقتی چنین اندیشه های خطرناکی رو میبینن که ننگ بشریته، حق ندارن با اسلام بجنگن؟ اینها نیست که سبب قرآن سوزی میشه؟ میگه در بعضی از روایت ها هست که از قائم قائم کجا؟ تهجا قائم از نائم. آقا قائم نه، خدا رو شکر نائمه. میگوید که لا یا ابا محمد لمن خالفنا لیس فی دولتنا نصیب من نصیب. کسی که با ما مخالفت کنه در دولت ما هیچ نصیبی نداره، هیچ حظی نداره. خداوند ان الله قد احل لنا دماءهم عند قیام قائمنا. خداوند در وقت قیام قائم ما خوناشون رو حلال کرده. به به ماشاءالله. مگه ولایت فقیه همین کار نمیکنه؟ مگه شاه اسماعیل صفی همین کار نمیکرد؟ تمام این جنایت ها بر اساس این اندیشه های جنایتکارانه، این جرم های بزرگ، اول در اندیشه ها و در قلب ها، بعد در میدان عمل. اون هم چنان درستش کردن، چنان ابایی را چنان دوختن که فقط برای قتل کشتار مسلمان ها باشه. و جدید خوب میدونن چطوری با ریموت کنترل شاگردانشون را
چه خمینی باشه، چه سیستانی باشه، چه خامنه‌ای باشه، چه بقیه درندگان و چرندگان باشن، چطوری ازشون کار بگیرن؟ واسه با اونا کاری ندارن. جنگ تبلیغاتی میکنن، الکی جنگ زرگری، اینا چرتولوژیه. اما در میدان عمل با کی میجنگن؟ اما تا زمانی که ظهور نکرده ما حق نداریم که خوناشون رو بریزیم. ظاهرا البته، باطنا هرچی تونستیم اشکال نداره. و مخالفان کیان؟ همه کسانی که از هر مذهبی که باشن بهش ایمان نداشتن و وقتی که از کثرت قتل و کشتار امام موهومشون، فراماسور بزرگشون، امام زمان اسمشو مینامن، حجت عصر مینامن، همین بت اصلی که درست کرده هم، از کثرت قتل و قتالش که سوال میشه، بعضی شیعیان که ضعیف الایمانن میگن که این اگر از آل محمد میبود که اینقدر کشت و کشتار نمیکرد، رحمت میداشت. این به خاطر کثرت خونریزی که انجام میده و چنان نصر به رعب میکنه که یک ماه قبل و یک ماه بعد و یک ماه پشت و جلو مردم ازش میترسن. به به، ماشاءالله. این نصر به رعبی که خامنه‌ای زمانی طرحش ریخته بود از همین افکار جنایتکارانه گرفته شده. ولذا میگه که بدین خاطره که برای مهدی جایزه که مسلمانانی را که اگرچه باش نجنگیدن از دم تیغ بگذرانه. تاریخ ما بعد از ظهور، محمد صدر، صفحه 571. میگه که چرا فقط امام زمان مسلمانان میکشه، با کافران کاری نداره؟ جوابش میگه اینه که کشتن مسلمان ها که مشکلی نیست. جواب آبکی رو ببینید، مشکلی نیست، بلکه این مطابق قواعد اسلامی و نقشه الهی است اون موقع. جواب از این احمق‌تر شنیدی؟ اینو صفحه 580 همین کتاب ذکر میکنه، تاریخ ما بعد از ظهور. در صورتی که قرآن کریم میفرماید من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها، کسی که یک مؤمنی را عمدن بکشه جزاش جهنم جاودانه. پس این امام زمان باید در قعر جهنم باشه؟ نه، اون کتاب خاصی داره، مأمور خاصه، دین جدیدی داره. مأمور که درسته، مأمور خاصه، مأمور اسرائیلی هست، مأمور صهیونیست هست، همونایی که امامت درست کردن، همونایی که خمینی را از پناسه بلند کردن آوردن ایران، همونایی که سیستانی رو علم کردن، همونایی که از احمدی نژاد استقبال کردن در عراق، همونهایی که اینها را بر عراق و ایران و افغانستان مسلط کردن. درست میگه، مأموره، ولی مأمور خدا نیست، خداشون اینا. و دوباره همین صدر جنایتکار میگه که این قتل و کشتار و این نابودی فقط مخصوص خاورمیانه. شما شروعش کردید که الان چند سال امام زمان تو حضرت آیت الله بوش شما رو مسلط کرده و خوبی قتل و کشتار انجام میدید.
اما با دولت‌های کافر خودش میگه با احسان و با صلح و صفا برخورد میکنه. چرا؟ چون اونها از قتل مسلمان‌ها عبرت میگیرن. ماشاءالله خیلی تعارف میکنید. خود اونا به آوردن خود اونا میارنش اصلا. بله. خب الان من فکر کنم این دیگه زیاد این تو صفحه 590 همین کتابه زیاد نیاز به شرح نداشته باشه. اون چه در منطقه میگذره و در ایران و عراق میگذره برای هر کسی که خداوند ذره عقل بهش داده باشه کافیه. و همچنان که عرض کردم خاخام‌های بنی قریظه و بنی قینقاع در وقت ظهور پیغمبر اسلام اعراب مدینه رو با همین بازی هم میترسوندن. همین کاری که امروز آخوندهای مدعی تشیع میکنند و مردم را با اعجوبه‌ای، با خرافه‌ای، با بتی به نام امام زمان میترسونند، اونها همچنین یک حقیقت را به شکل دیگری تحریف میکردن که البته به پایین تحریف ها نمیرسه. و رضا میفرماید فعبده، پس او را عبادت کن و بر او توکل کن. یعنی بگو یا الله، نگو یا علی، نگو یا حسین، نگو یا گیلانی، نگو یا فلانی. اگر گفتی در جنگ با خدا هستید و در جنگ با کتابش، کی راست میگوید؟ و ما الله بغافل عما تعملون، و پروردگارت از آنچه که میکنی غافل نیست. یعنی چی؟ وقتی امامم غافل نباشه، بدونه 14 خدایی که درست کردن در لباس 14 معصوم همه چیزو بدونن، خدا بیکاره شد دیگه، نعوذ بالله. غیب آنچه که غایبه، آنچه که من شما نمیدونیم، از من شما در پرده حجابه. 3 نوعه. یکی غیب گذشته، یکی غیب حاله، چه چیزایی که الان هست در میان شما من شما نمیبینید، و یکی غیب آینده. و انسان نیاز داره که این 3 غیب رو بشناسه. کنجکاوه، طبیعتش اینطوریه. یکی این که اون چرا که قبل از خود انسان بوده میخواد بدونه. دومی که غیبی رو که در زمان خودش هست، در حاله، بدونه که چه براش مفیده، چه براش موجب کماله در زمان حیاتش. سوم غیب آینده، غیب استقباله، آینده بشریت، عالم آخرت. انسان از کجا اومده، اینجا چیکار میکنه، به کجا میره. کسی اگه این سوالها رو پاسخش پیدا نکرد، زیر زمین براش بهتر از روی زمینه و بقیه چارپایان فرقی نداره و بقیه موجودات. علم واقعی و حقیقی به تمام این غیبها مخصوص خداونده، بلکه او خالق همه این هاست. و لذا بشر باید به واسطه وحی انبیا که قاصدان خدا هستند خداوند را بشناسه و ازشون خبرگیری کنه. حدیث جابر رو میاره که راجب
تمسک به اهل بیته که این شیعیان رو زیاد روش مانور میدن. برعکس اون چی که موسوی نقل میکنه، این حدیث از نسائی نیست، از امام نسائی نیست، بلکه امام ترمذی این رو روایت کرده. بعد سند این حدیث ضعیفه. سند این حدیثی که راجع به تمسک به اطاعت از اهل بیت سندش ضعیفه. چرا؟ به خاطر زید بن حسن، همچنان که حافظ ابن حجر در تقریب میگه و ابو حاتم هم اینو گفته، حدیث منکره و این حدیث باطله و قابل اثبات نیست. چطور ایشون به عنوان یک حدیث صحیح و از نسائی نقل میکنه؟ حدیث زید بن ارقم که ترمذی اونو در 4343 آورده از طریق کی؟ اعمش از حبیب نبی ثابت از زید بن ارقم. بازم سند این حدیث به دو علت صحیح نیستش. یکیش به خاطر تدلیس و هیله‌گری اعمش در نقل روایت، همچنان که اهل حدیث میگویند. دوم به خاطر حبیب ابن نبی ثابت که حدیث اضافه برش کرده، حدیث زیادی هم روایت کرده لیکن درشون تدلیس کرده، هیله‌گری کرده، در نقل حدیث هیله‌گری به کار برده. حتی تدلیسش و هیله‌گریش بدتر از کار اعمشه، همچنان که اهل علم میگویند، همچنان که حافظ در طبقات المدرسین میگه که میگه حدیث زیادی رو به عنوان مرسل روایت کرده. و اینجا هم چون حدیث منقطعه، اینجا خود وجود انقطاع در این اسناد رو تایید میکنه و سند دیگری هست که صحیح تر از این سنده، از طبرانی در الکبیر. حاکم نیشابوری 309 از اعمش از حبیب نبی ثابت از عامر تا زید بن ارقم نقل میکنه که حاکم میگه این حدیث صحیحه اما مشروط بر صحت شیخین، یعنی بخاری و مسلم. اما اهل علم میگن چون اعمش تصریح به روایت اون از کس دیگری کرده تا حدی که شبهه تحدیث و راز من برداشته، اما حبیب نبی ثابت در اینجا یه واسطه را از بین خودش برده. ببخشید سخنان یه خورده مال اهل حدیث و اهل علم، لیکن من میخوام نشون بدم که این چطوری تدلیس میکنه. پس حبیب ابن نبی ثابت در اینجا آمده یه واسطه رو بین خودش و بین زید بن ارقم ذکر میکنه و اون هم عامر بن وائله، با وجود که علتش باقیه و تدلیس و هیله‌گری هم باقیه. این حدیث همون حدیثی که موسوی در صفحه 50 بهش اشاره میکنه و تاکید بر صحتش میکنه. چرا؟ چون به حاکم اعتماد داره. اما لفظ حدیث دال بر اون چیزی نیست که لفظ حدیث و معنای حدیث اون چیزی که موسوی ازش میخواد. حتی لفظ تمسک به اطرت هم درش وجود نداره. با این عبارت پیامبر فرموده این شکلی: همانا من در میان شما دو چیز گرانبها میگذارم، دو چیز گرانبها در میانتون به جا میذارم، یکی از اونها از دیگری بزرگتره، کتاب خدا، دو اطرت و اهل بیت پیامبر. جانشین من در مورد آنها باشید، چون آن دو از هم جدا نمیشن تا اینکه تا بر حوض کوثر بر من وارد شوید. خب برداشتی را که موافق خواسته اهل تشیع غیر صحیحه، برداشتی که در تمام کتاب ها به طور صحیح و اسناد صحیح وارد شده، هیچ سنخیتی با خاصشون نداره. و حدیثی که امام ترمذی با سند یاد شده خودش روایت کرده، اگه اونو صحیح رو بپنداریم، بازم اینجا درش دلیلی بر وجود این که از اهل بیت پیروی کنید و بهشون تمسک بجویید درش نیست. چرا؟ چون در لفظ حدیث چیه؟ ما این تمسکتم بهی، مادامی که بهش تمسک بجویید. اینه کی میاره؟ اینو بعد از ذکر کتاب خدا. این دلالت بر چی داره؟ یعنی که ضمیر مفرده،
یعنی که ضمیر فقط باز میگرده به کتاب خدا. اگر هدف پیامبر صلی الله علیه و سلم در این حدیث به دو چیز می بود، به اهل بیت هم می بود، ضمیر مثنا به کار می بود. تمسکتم بهما می گفت. پس چرا اهل بیت اینجا ذکر میکنه؟ به خاطر توصیه کردن امت نسبت به اونها، حقوقشون رو مراعات کنید، نه که بهشون چنگ بزنید، بلکه اهل بیت خود باید چنگ بزنن. اهل بیت خود باید به یه چیزی چنگ بزنن. اون کتاب خدا و سنت رسول الله. حدیث زید بن ارقم که مشهور به حدیث غدیر خمه، این آقایون براش ایدم درست کردن، کاملا تحریف شده و روایت های متعدد داره که بعضیش صحیحه بعضیش صحیح نیست، لیکن در روایت مسلم صریحه، لیکن غیر صحیحه. اون چه اونا میخوان در روایت دیگه برعکس این. غدیر خم همه میدونن یا اکثر مردم میدونن جایست بین مکه و مدینه به نام جحفه. وقتی که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از حج بازگشتن در حجت الوداع در 18 ذی‌حجه روز یک شنبه یه خطبه رو در اونجا در وقت حج ایراد فرمود و سبب ایراد این خطبه از طرف پیامبر این بود که تعداد زیادی از صحابه اونجا حضور داشتن. این رو البدایه و النهایه نقل میکنه. این خطبه رو ببخشید در جحفه ذکر میکنه، نه در حج. و بسیاری صحابه این موضوع رو بعدا ذکر میکنن که چرا. خلاصش اینه. من از اینجا از البدایه و نهایه نقل میکنم، جلد 5 صفحه 208-209 از مورخ و محدث و مفسر شهیر امام ابن کثیر. میگه وقتی علی رضی الله تعالی عنه از یمن بازگشت به سوی رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مکه، برای که در وقت حج به پیامبر برسه، یه نفر رو در یمن جانشین خودش کرد. بهش دستور داد که اون نمایندهش نه خودش در لباس تصرف کرد. لباس های حریری بود، به ارتش اینا رو به عنوان غنیمت گرفته بودن. این گفت بپوشین اینها رو به صلاح ارتشیان. وقتی اینا نزدیک شدن، علی رفت بیرون به استقبالشون، چون لباساشون رو دید، اون نماینده خودش گفت وای بر تو این چیه؟ گفت لباسی از غنیمته، میخواستن با تجمل و شکوه بر مردم وارد شیم. ولی علی گفت که وای بر شما، قبل از رسیدن پیامبر بیرون بیارید. لباسا را از تن لشکریان کشید و اونا در بیابان پرت کرد. وقتی که علی علیه السلام در برابر لشکریان چنین عملی را انجام داد، اونا ناراحت شدن، اومدن پیش پیامبر شکایت کردن. بعدش قیل و قال زیادی از طرف مردم بر علیه علی شروع شد. اینا شدت گرفت. یکی که شتران صدقه رو منع کرده، لباس ها رو بازگردونده، یعنی همون لباس غنیمتی رو. علی در این کار معذوره و این خبر در میان حجاج هم پیچید. وقتی پیغمبر از حج بازگشت، از مناسک حج فارغ شد، میاد به سوی مدینه. در حج در این مورد هیچ حرفی نمیزنه، برعکس گروه‌های شیعه، ملایان شیعه. اگه مثلا نمایندگی می بود، وقتی جای حجه، در جحفه که سخنرانی کرد، علی علیه السلام و از اون شایعاتی که مردم ساخته بودن مبرا دونست، مقامش رو بالا برد، مردم از فضل علی آگاه کرد و از کدورتی که در دلشون افتاده بود اونها را برحذر داشت و
پس دلیل اقامه خطبه قدیر خم این موضوع هیچ ربطی نسبت به وصایت و نمیدونم خلافت و اینا نداره. ولذا خود علی علیه السلام هرگز ازش به عنوان وصایت و خلافت چیزی نفهمید و ذکر هم نکرد. هیچ کسی از اهل علم واجب بودن پیروی و اتباع از ابوبکر و عمر و اقتداء به اونها رو تنها به خاطر ذاتشون اعلام نکردن، از اصول اسلام قرار ندادن. پس چطور گفته میشه که اتباع اهل بیت واجبه؟ اونم با اسناد یک حدیث اگه صحیح هم باشه. همین راویان حدیث تمسک به ابوبکر و عمر آوردند و اینها را شما رد میکنید، گزینشی انتخاب میکنید. همه اینها تابع سنت پیغمبرند و سنت پیغمبر باشه. و اون چیزی که از حدیث زید ارقم صحیح به نظر میرسه اونه که امام احمد و طبرانی هم از علی بن ربیعه نقل میکنن. میگه من به زید ارقم رسیدم، نزد مختار میرم، از پیشش برگشت بهش گفتم که حدیثی که راوی شما هستید به من رسیده، گویا شما از پیامبر شنیدید که فرموده به راستی من در میان شما دو چیز گرانبها جا میذارم، کتاب الله و اطرتی. گفت بله شنیدم. این حدیث صحیحه و موافق با حدیث مسلمه که قبلا نقل کردم. و همین حدیث زید بن ارقم روایت دیگری داره که طبرانی اون رو نقل کرده در 2681 و 4971 از طریق حکم بن جبیر که خود حکم بن جبیر راوی ضعیفیه. ایشون از ابی طفیل از زید بن ارقم آورده که میگه پیامبر فرموده فانظروا کیف تخلفونی فی ثقلین، ببینید که چگونه جای من رو در رابطه با ثقلین میگیرید. این صدا برخاست ای پیامبر خدا، ثقلین کدامند؟ پیامبر فرمود کتاب الله که از یک طرف در دست خداوند عزوجل و از طرف دیگر در دست شما، وحی بهش تمسک بجویید، گمراه نخواهی شد. دیگری اهل بیت من، همانا خداوند لطیف الخبیر مرا آگاه ساته که آن دو از هم جدا نخواهند شد تا بر حوض کوثر بر من وارد شوند. امام زمانی وجود نداره، یک کلک سیاسی دیرین. بعد قرآن خیلی صریح و روشن میفرماید لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، تا بعد از رسولان کسی دیگه بر مردم حجت نباشه. خداوند رسول فرستاده، امام نفرستاده. امام از بطن کنیست اومده بیرون، از فرماسرای یهود اومده بیرون. هیچ ربطی به کی علی گفته من امامم از طرف خدا؟ علی امامتشو مدیون مردم میدونه. میگه انما الشورى للمهاجرین والانصار فان اجتمعوا على رجل وسموه اماما وكان ذلك لله رضا فان خرج منهم خارج بطعن او بدعة ردوه الى ما خرج منه والا قاتلوه على اتباعه غیر سبیل المؤمنین. از این واضح‌تر، از این روشن‌تر میگه شورا از آن مهاجرین و انصاره. چرا؟ برای که اونها مرزیان قرآن هستند، برای قرآن علنا از اونها اعلان رضایت کرده و گفته ازشون پیروی کنید و اتبعوهم به احسان. به هیچ کس دیگه این حرفو نزده، همونه که شیعه تکفیرشون میکنه. این یک. علی میفرماید به یاران خودش، دوستان خودش، به همرزمان خودش، میگه شورا از آن مهاجرین انصاره. اگر بر کسی اتفاق کردن، انتخابش کردن، رضای خداوند درونه. از این واضح‌تر پیامبر قبلا فرموده که امت من بر ضلالت اجتماع نمی‌کنه. یکی از ویژگی‌های اون امت اینه، برعکس بقیه امت‌ها.
علی خلافتشو زمینی میدونه، امامتشو زمینی میدونه، یا آقایون به زور آسمانیش میکنن، برای که کلک بازن. راجع به خلافت ابوبکر و عمر، شورا هدفش همش تمام این کار فنی و تکنیکی وسیله ابزاره برای اینکه رضای مردم ظاهر بشه، برای که مردم از حاکم خود راضی بشن. یعنی حاکم، خلیفه، رهبر، امام، رئیس جمهور بدون رضایت مردم نیاد. همه بقیه وسیله هم. میخوای شورا باشه، میخواید بیعت باشه، میخواید دموکراسی باشه، ببخشید میخواید انتخابات باشه، مهم اونه که رضای مردم متمثل باشه، مردم با رضایت خودشون حاکم رو تعیین کنن. مهم اینجاست. ابوبکر رضی الله تعالی عنه به طور ناگهانی انتخاب شد که بعداً اومد در مسجد گفت که این بیعت شماست، هر که رو میخوای انتخاب کنید. علی گفت که لا نقیل ولا نستقیل، ما این بیعت شما رو باز نمیگردنیم، بلکه اگر شما را شایسته ترین نمیدونستیم انتخابتون نمیکردیم، لیکن ما ناراحتیمون این بود که دیر مشورت شدیم. وضعیت چنین بود و مسئله خیلی خیلی عادیه، لیکن دشمنان اسلام بخصوص در لباس تشیع این مسئله کوچک و بزرگ کردن، از کاهی کوه درست کردن. وقتی که امام حسن علیه السلام صلح کرد، دیگه آب گلالودی نبود، آب گلالودی دیگه نمونده بود که خلف روحانیان امروز، مدعیان تشیع امروز، ببخشید سلفشون، سلف این ناخلفان بهانه‌ای پیدا نکردن. امام حسن با صلح خودش بهانه را از دست این کلاشان گرفت. امور اون موقع به این وضوح امروز نبود، هنوز خاکستری بود، رازها از پرده ها بیرون نیامده بود. ولی بعد از اینکه حضرت امام حسین علیه السلام شهید شد، دوباره همین شایعات دوباره عود کرد، دوباره توطئه سازی شروع شد. الان دیگه یک بابک دیگری دستشون اومده، یک سیاوش دیگری دستشون اومده، همون آتش پرستان قدیم، همون چاهکنان قدیم که چاه دامغان میکندن قبل از اسلام. و این چاهکنی ها در تاریخ ما ایرانیان هست متاسفانه. در نزد مذهبیون دین میاد که انسان رو به آسمان ببره، اینا انسان رو به چاه میندازن، خودشون تو کاخا می نشینن، امامشون تو چاه دفن میکنن. اینا ساحر نیستن، اینا مجوس نیستن. و با شهادت حضرت حسین بار دیگه در اون جو سیاسی ملتهب توطئه سازی شروع شد و این شایعه ها و این توطئه ها سبب اذیت و آزار خود اهل بیت میشد و رهبران اهل بیت، اشراف اهل بیت، بزرگان اهل بیت، اونایی که در اون موقع زنده بودن، به سرعت در مقابل این شایعات موضع می گرفتن. همون شایعه امامت، شایعه اسمت، شایعه فراماسوری اون زمان
و کسانی که حرفاشون صادر میشد اونها را مذمت میکردند، مردم ازشون برحذر میداشتند. اولین شخصیتی که بررسی میکنیم امام زین العابدین علی ابن حسین رضی الله تعالی عنهما. امام زین العابدین چه مکانتی داره در جامعه؟ ایشون در مدینه منوره بین اهل سنت زندگی کرد به عنوان یکی از فقهای اهل بیت، فقهای سنی اهل بیت. اهل بیت فقهای شیعه نداشتن، رافضی نداشتن. این نقطه رو خیلی من روش تاکید میکنم، بین سنیان و بین شیعیان. بعضی از عوام سنی فکر میکنن که ائمه اثنا عشری که شیعه درست کرده اینا شیعه بودن، یک نفرشون هم شیعه نبوده. و ایشون در میان فقهای اهل سنت زندگی کرد، در میان عموم اهل سنت زندگی کرد، علمشون از اونها